شروع کنیم؟ همه حرفامون رو زدیم. آره من موندم چی بگم. آره نه ولی میتونیم شروع بکنیم. حتما. چطوری خوبی؟ مرسی. تو چطوری؟ من عالی. اینجا راحت پیدا کردی؟ آره خیلی. نزدیکی؟ من آره تقریبا ما هم همین یوسف آباد نزدیکی. اوکی خب از شرق نیومدی بیای اینجا. خب بهتر. چه خبر؟ سلامتی. خبر خاصی نیست به جز کار زیاد. چیکار میکنی؟ در حال حاضر که داریم روی استارتاپی کار میکنیم که حالا ایدهش و داستانش رو باید کم کم شروع کنم به گفتن، ولی از خودم اگه بخوام بگم من کلا تحصیلاتم و اینا هیچ ربطی به کارهایی که دارم میکنم نداره، ولی خب من مستر اکانتینگ دارم، 9 سالم کار مالی کردم، تو شرکت‌های اینترنشنال بودم، خیلی هم سابقه کار خوبی بود، خیلی پوزیشن‌های خوبی داشتم، درآمد خوبی داشتم، ولی خب باش خیلی هپی نبودم. اصلا یه دلیلی که پیج من خیلی شکل گرفت این داستانا بود که اومدن با آدم گفتن که آقا اگه با یه چیزی حال نمی‌کنین و اینا مثلا دیر نشده، فکر نکنین حالا دانشگاه هر چی خوندین باید حتما همون رو ادامه بدین. یعنی اولش طرفدارای من قبل از اینکه بخوام بلاگر ورزشی باشم بیشتر تو این حوزه انگیزشی منو دنبال می‌کردن که مثلا یه دختریه که الان 20 خورده سالش بوده، با این همه سابقه گذاشته کنار، داره میره دنبال چیزایی که دوست داره و خب همیشه هم دوست داشتم کمپانی خودمو داشته باشم، چون من مثلا تو گلدیران بودم، تو نسله بودم، خیلی نیروی خوبی بودم، مثلا مدیر مالی بودم آخرین جایی که بودم و مثلا میگفتم که تهشی من یه سری گزارش مالی خفن میدم به مدیر عامل، خودم چیم مثلا واسه خودم مثلا دوست داشتم بیزنس خودمو داشته باشم. حالا دیگه راهش یه ذره طولانی شد، رفت توی فیلدهای دیگه، ولی دوباره الان دارم برمیگردم به همون سمتی که خودم دوست دارم. بعد دیگه داستان اینجوری شروع شد که من اومدم و از کار مالی استفاده دادم، ترم اول دکترا بودم، یعنی رفتم مصاحبه و اینا، دیدم که مثلا سوالایی که میپرسن خیلی من نمیخوام تو این فیلد ادامه بدم، مثلا چرا من اصلا آینده جامعه حسابداری و الان داره از من سوال میکنه هدفت چیه، تز دکترات میخواد چی باشه فلان و اینا. منم کل جدن در جد و پدر و عموم و اینا همه حسابرس و حسابدارم. نه بابا یعنی پدرمون در اومده. بس باید بدونی ببین من اینجوری بود که مثلا میرفتم دورهای کنترل خشم و اینجور چیزا، همه سر کلاس متصدی امور بانکی و حسابدار بودن. مثلا خود مدیر فروش و مدیر تبلیغات و اینا همیشه من میگفتن که تو چرا با این روحیت حسابداری مثلا خوندی و اینا، مثلا تو با این روحیت یا باید تو فروش باشی یا تو مارکتینگ. دیگه همه میگفتن. بعد دیگه چیز شد، یهو استفاده دادم و گفتم که دیگه بسته و اینا، رفتم زدم تو سفر و گشتن و این ور و اون ور و افتادم تو دویدن و با دو استقامتی آشنا شدم. ولی اولین باره بود اصلا شروع می‌کردی ورزش کردن؟ یعنی اصلا نه ورزش که با کلا با دوچرخه، من گلدیران که کار میکردم از خونه با دوچرخه میرفتم سر کارو میومدم، یعنی کلا تزم این بود که حداقل یه ورزشی تحرکی داشته باشم. ولی خب مثلا هفته 1-2 روز باشگاه میرفتم، بدنسازی میرفتم، ولی خب وقتی تو کار مالی میکنی تا 12 شب بعضی روزا بعد وایسی اظهارنامه مالیاتی تنظیم کنی، واقعا فشار کارش کم نیستش. به نظر من باید سختی کار بگیرن حسابدارا، کار سختیه. برای همین ورزش میکردم، ولی اینجوری که شبانه روزی مثل این 2-3 سال اخیر که دیگه بخوام بلاگر ورزشی بشم و اینا نبوده. بعد دیگه شروع کردم به همون برنامه دوچرخه‌مو که داشتم، مثلا با گروهای مختلف میرفتیم طبیعت گردی با دوچرخه و اینا. این وسط با دو آشنا شدم، دیدم دو استقامت چقدر باحاله، مثلا یهو میرن 20 کیلومتر میدوئن و اینا. تو این گیرودارا مثلا تو اینستاگرام با یه کمپین آشنا شدم به اسم سه‌شنبه‌های بدون خودرو، بودم 4 سال پیش بود. نمیدونستم اصلا از کجا اومده و چی و اینا، دیدم کانسپتش خیلی با اون چیزی که من سالها دوست داشتم با دوچرخه برم، آدما مثلا با دوچرخه برن نزدیک. کانسپتش هم اینه که ترویج حمل و نقل عمومی، استفاده از وسایل حمل و نقل عمومی، حالا میتونه پیاده روی باشه، دوچرخه باشه، اتوبوس باشه، مترو باشه. یعنی تو یه روز در هفته تو مثلا توی شهر آلوده‌ای مثل تهران که ترافیک اینقدر زیاده، حداقل چون یه قدمی براش بردار. کلا خب کانسپت روحیات خودم خیلی این فضاش اینه که یه کاری واسه ایران بکنیم، یعنی اصلا از این که فکر کنم هیچ تأثیری نداره، هیچ وقت نظرم این نبوده که بگم اینجا همینه هیچ وقت عوض نمیشه. حالا خیلی زمان بره، من تو این سالها فهمیدم فرهنگ سازی فرایند زمانبر و هزینه بر، یعنی تو نمیتونی الان با 1 سال پروموت یه داستان اونو به کرسی بنشونی. دیگه تو همین گیرودارا بود که سه‌شنبه‌های بدون خودرو رو شروع کردم. اولین بارم اسفند فکر کنم همون 4 سال پیش بود که
استوری کردم آقا من میخوام با دوچرخه مثلا یه مسیری رو هر هفته سه‌شنبه بریم، بعد واسه مبدا و مقصدم من اسپانسر میگیرم که مثلا بیا تو محل استارتمون به بچهای خوراکی بده، بعد میریم یه کافی شاپ، مثلا ما اون کافی شاپ رو هممون پروموت میکنیم، اونم به ازاش به ما یه چیزی میده و دورم یه بازی میکنیم و ما یه جایزه بهتون میدیم و اینا. دیگه دفعه اول گالری نشر ثالث تو کریم خان به من پیام داد که ما حاضریم اسپانسرت بشیم و اینا، بیاین اینجا. دیگه ما از ونک نشستیم رفتیم گالری ثالث، تورا هم از این ونایی که کافه میداد اومد، پین کافه، به همه قهوه داد و مثلا شدیم 40 نفر رو از اون موقع هنوز بلاگر شده بودی؟ اون بگم 5-6 هزار تا مثلا آدم دنبالم. آخه خیلی جالبه چون مثلا داستانایی که من شما مثلا میشنوم، مثلا با امیر پارسا داشتم صحبت میکردم، خیلی انگار مثلا راحت ما یه پست زدیم و یهو مردم نگاه کردن و وایرال شدیم و اسپانسر گرفتیم و اینطوری که از کدامی خزانه دیگه. یعنی ببین اول این چیز اینه که آدما تو ایران خیلی دنبال پایه واسه ورزشن، یعنی یه کامیونیتی میخوان که اینا رو هم لینک کنن. مثلا طرف میخواد میگه مهشاد مثلا چالش دونده شو تو خیلی دوست دارم ولی کاش بیای با هم بریم، یا یکی رو نمیتونی معرفی کنی من باش برم بدو، من با یکی برم کو، تنها که نمیشه، مثلا امنیت نداره فلانه. یعنی در درجه من دنبال یه استارتاپی بودم که بشه اینا رو هم سینک کنه. حتی با 2 از بچهای دانشگاه صنعتی شریف و رئیس فدراسیون هیئت دوچرخه سواری جلسه گذاشتیم که اصلا بیایم این کار بکنیم، که اونا گفتن فکر نمی‌کنیم به همچین چیزی مجوز بدم مثلا سوشال مدیای ورزشی. دیگه کلا بی خیالش شدم و سعی کردم تو همین اینستاگرام ببرمش جلو. ولی خب سوشال مدیای ورزشی چه تیپی؟ شبیه همین وی که امیرحسین فرزانه رفت دنبالش؟ وی بیشتر حالا وصل کردن مربی به شاگرده، به اضافه اینکه حالا باشگاه‌ها رو معرفی می‌کنه و مبناش مپه، یعنی تو لوکیشن اطراف تو مثلا سرچ می‌کنی مربی تو پیدا می‌کنی. من دنبال این بودم که طرف یه اکانتی بر خودش میسازه، حالا نمیخوام خیلی ایدامو رو بدم. میخوای اینو یکم بدی عقب‌تر دستت بهش نخوره ریلکس باشی چون صدای تپ تپش هم من میشم. یکم آره بده شد. آره چقدر جلوتر راحته. اوکی. خوبه. بعد مثلا وی بیشتر کانسپتش اینه، من بیشتر دنبال این بودم که طرف بیاد اونجا مثلا توییت مثلا یه چیزی بزنه که آقا ما می‌خوایم بریم فلان کو، بعد حالا مثلا کی پای است و فلان و اینا، چون بعد مثلا خودم پست گرفتم. آره کلا هر نوع میتاپ آره نامحرم و غریبه تو این کشور قدغنه، ولی کلا شما باید با فک و فامیلت بچرخ. حالا اون استارتاپه اونم بالاخره یه ایده‌ایه که من به نظرم دیر یا زود اجرا باید بشه، یعنی انقدر نیازش حس میشه، حالا میشه یه سری چارچوبا براش در نظر گرفت که تا با شرایط ایران همخونی داشته باشه، آدما بتونن بدون مشکل استفاده کنن. ولی خب خلاصه اینجوری شد که ما سه‌شنبه‌ای بدون خودرو رو استارت زدیم، یعنی در واقع من میتونم بگم من مروج این هشتگ هستم و خب خیلی بولد شد دیگه. فکر کنیم ما هر سه‌شنبه یه مبدا مقصد با یکی میبستیم، حالا مقصد اکثرا کافی شاپ یا باشگاه بودن، مبدا مثلا یه بار نسکویک اومد به همه، چه می‌دونم شیرکاکائو اینا داره، یه بار ماچا کده اومد مثلا مویتو ماچا درست کرد، هی هر هفته که میذاشیم جمعیت بیشتر و بیشتر میشد. مثلا دفعه اول 40 نفر اومدن، من خودم اصلا فکرشو نمی‌کردم و خب خود نشر ثالث هم برام استوری گذاشت، باعث شد خیلی آشنا بشن دیگه. هر دفعه یه چیز 2 طرفه بود دیگه، هم اونا پروموت می‌شدن هم سه‌شنبه‌ای بدون خودرو پروموت من منتظرم بگی تا این که بهمون گیر دادن 40 نفر شدیم 100 نفر شدیم 200 نفر شدیم. فکر کنم بعد از 9 ماه 200 نفر شدیم، رفتیم شهر کتاب الماس که دیگه حالا تو مبدا اومدن مثلا چند تا ون اومدن گفتن لیدرتون کیه و کی برگزار میکنه و اینا، که دیگه هیچ همه اینجوری سایلنت بودن که ما خودمون اینجا با هم جمع میشیم سه‌شنبه‌ای بدون خودروه. بعد این دقیقاً کی بود؟ وقتی بود که شهردار تهران آقای حناچی به این کمپین ملحق شده بود. این هشتگ زیر تمام دستگاه پوزایی که شما میبینی کارت میکشی بهت پرینت میده، هشتگ سه‌شنبه‌ای بدون خودرو میخواد. یعنی یه چیزی بود که قشنگ دیگه تو ایران بعد از 1 سال خیلی جا افتاده بود. آقای حناچی خودش از خونش تا محل کارش با یه اکیپ مثلا خیلی زیاد از کارمندای شهرداری هر سه‌شنبه رکاب میزدن، ما بهشون ملحق میشدیم، ما خیلی کارو کردیم. مثلا من خودم
استوری میذاشتم که این سه‌شنبه می‌خوایم بریم کریم خان، کل لاین دوچرخه سواری رو خودمون شابلون بخریم، رنگ بزنیم که این پیست مال ماه، مثلا موتور نه اینجا. نمیدونم من خودم با شهردار منطقه 1 و 2 1000 خورده امضا جمع کردم، رفتم جلسه که آقا به ما مسیر دوچرخه سواری بدین، مسیر قیطریه تا بولوار ارتش مثلا مجوزش رو گرفتیم، اوکی شد، یهو کرونا شد. ولی خب مثلا تو میرداماد پیستش رو زدن، لاین دوچرخه سواری رو زدن. خیلی همه چی داشت خوب پیش میرفت و اینا. حالا یه ذره کرونا همه چی رو استاپ کرد، ولی من فکر کنم که الان دوباره اوکی شه. اون آخرام دیگه یه ذره حالا به پرپای ما پیچیدن ولی خب دیگه خوردش به کرونا، یعنی یه بهونه‌ای شد که من گفتم که حالا چون کروناه ما دیگه برنامه نمیذاریم و رو آوردم به سبک چالش‌های مجازی که حالا هر کسی به طور فردی بتونه واسه خودش انجام بده. دیگه سه‌شنبه بدون خدا یه ذره متوقف شد. خب منم مثلا خیلی راجبش حرف نمیزدم که چی داره میشه و اینا، ولی دیگه همه هی میپرسن چرا دیگه نمیذاری. من گفتم بابا تو این کرونا که نمیشه آدم برنامه گروهی بذاره دیگه. این داستانا بودش. نه قبل اینکه اصلا به کرونا برسیم، من یه همایش تصمیم گرفتم برگزار کنم تو خرداد ماه. یه شرکت ایتالیایی به من دایرکت داد به اسم فنسی وومن بایک راید که اگه برین سرچ کنین مثلا یه پلتفرمیه که تو 130 تا شهر دنیا ارگنایزر انتخاب میکنن تو روز کار فری دی که روز جهانی بدون خودرو، فکر کنم 21 سپتامبر، تمام این خانوما تو شهرهای مختلف با دوچرخه مثلا لباسای فنسی میپوشن، دوچرخه‌هاشون رو دیزاین مثلا بامزه میکنن و اینا، میان تو سیتی سنتر مرکز شهر مثلا با دوچرخه میرن و حالت نمادین داره که بگه آقا واسه خرید سر کوچت میتونی از دوچرخه استفاده کنی، نیاز نیست مثلا ماشین ببری. با این فرهنگ به من دادن که تو دوست داری ارگنایزر ماشی تو تهران و اینا. گفتم من که خدامه ولی نمیدونم مثلا همچین کانسپتیو بشه تو تهران اجرا کرد و اینا. بعد دیگه رفتم با رئیس هیئت دوچرخه سواری صحبت کردم. خودم از بچهای فعال هیئت بودم دیگه، کارت مربیگریم هم گرفته بودم تو دوچرخه سواری. برام نامه زدن که شما به عنوان نماینده هیئت میتونی بری واسه خودت یه همایش اینجوری برگزار کنی، ولی مثلا توی لوکیشن سربسته. دیگه رفتیم و اومدیم و اینا. با استادیوم آزادی ما هماهنگ کردیم پیست دوچرخه سواریش. دیگه مجوزاشو گرفتیم. 3 ماه طول کشید، یعنی تو این 3 ماه 30 بار مجوز ما باطل شد صادر شد که مثلا اصلا یعنی چی خانوما همه با هم و فلان. اصلا مجوز کلمه عجیبیه. این کاملا مجوز یه کلمه عادیه واسه کسی که تو ایران داره ایونت میذاره. از چی برای چی؟ مجوز شورای تامین بالاترین مجوزی که یه نفر میتونه واسه ایونتش تو ایران بگیره، یعنی با همه کمیته 2 همگانی، دوچرخه همگانی، نمیدونم نیروی انتظامی، همه چی تحت پوشش این مجوز میتونه قرار بگیره. یعنی اینو داشته باشی دیگه، حالا یا مجوز اون لوکیشنت که حالا یا شهرداری میده یا واسه من استادیوم آزادی بود، اینا کلا این پروسه 3 ماه طول کشید و من خب هیچ اسپانسری نداشتم و دوست داشتم بچهای تیم ملی دوچرخه خیلی دیده بشن، ازشون حمایت کنم چون واقعا زحمت میکشن و خب خیلی به این ورزش توجه نمیشه، اصلا کسی اسمشو نمیاره، اصلا کسی نمیدونست تیم ملی دوچرخه دخترم داره. دیگه حدود 10-12 تا از بچهای تیم ما دعوت کردیم، رفتیم پیست رو بررسی کردیم، گفتیم مثلا میریم دور دریاچه، یه رکاب مثلا حالت سمبولیک هم داره، یه رکاب میزنیم، بعد میایم اینجا مثلا حالا جمع میشیم به اونایی که دوچرخه‌هاشون رو باحال دیزاین کردن، گل و بلبل و بادکنک و خودشونم مثلا ست بالی زدن، به 10 نفر جایزه میدیم. تا اینجا همه کار از جیب خودم بود، یعنی من گفتم که من حاضرم هزینه کنم، حالا جایزه هم در حد 4 تا تیشرت و چیزایی که دوستای اطرافم مثلا بیزنسای کوچولو داشتن. موتیویشن چی بود؟ انگیزه چی بود برای اینکه می‌خواستین کلا دوست داشتم فرهنگ استفاده از تو دوچرخه رو جا بندازم، دغدغه‌ام بود. ولی خب بعد از این همه سال به این نتیجه رسیدم که تو سربالایی و شیب تهران این فقط میتونه. اصلا من می‌خواستم همین رو بگم، چون این الان بحث دوچرخه و اینا مثلا ما توی تورنتو هم خیلی باب شده، یعنی کلا و شروع کردن اصلا خیابونه رو نصف کردن، یعنی همه خیابونه به صورت قانونی داره یه لاین دوچرخه بهش اضافه میشه و بعد سیتی بایک کنه از این دوچرخه‌های شهری و اینا اومده که دوچرخه‌های آره که خیلی مشتی دوچرخه‌هاشون، یعنی مثلا واقعا من یه بار نشستم رو دوچرخه اینجوری هم که این از دوچرخه خودم بهتره، خیلی باحال بود و اینا. و اونجا هم همزمان با کار من مثلا بیدود شروع شده بود، الان در حال حاضر رو هست که مثلا اسکوترهای برقی، دوچرخه برقی داره. بیدود حالا دوچرخهش مناسب پلتفرم
تهران کلا نیستش، ولی بالاخره حالا یکی بخواد یه مسیر مستقیم بره بیاد و یه تحرکی داشته باشه، مثلا خیلی هم من میبینم باهاش مسیرهای دورترم میرن. ولی خب من کلا هدفم این بود که فرهنگ سازی بشه این داستان و حالا الانش هم خدا رو شکر بعد از این 3-4 سال خیلی‌ها دوچرخه سوار شدن. شما قبلا مثلا تو همین اندرزگو میرفتی امکان نداشت جمعه صبح انقدر آدم دونده و دوچرخه سوار ببینی. کرونا خودش هم خیلی کمک کرد که مردم بیشتر ورزش کنن، ولی همون موقعش هم طی 1 سال من پیشرفت رو میدیدم، یعنی یه چیزی بود که بهش امیدوار بودم. درسته تو این هوا؟ ببین الان که نه، من خودم آلوده میشه اصلا شاخص آلودگی رو استوری میکنم، میگم امروز اصلا هیچ کاری نکنین، تو خونه بشینی مثلا چه میدونم دو تا دستاتو بالا پایین کنی تاثیرش بیشتره تا اینکه بری مثلا ریه‌تو درگیر کنی. این برای منی که مثلا از حالا منم اینجا همش زندگی کردم، کارم کردم، ولی تو وقتی میدونی بقیه دنیا اینطوری نیست احساس میکنی شبیه پرنده‌ای تو قفسی. یعنی چی من نمیتونم امروز برم بیرون ورزش کنم؟ میدونی یعنی خیلی سنگینه. حالا من چون هیچ وقت خارج از ایران سفر رفتم ولی زندگی نکردم، همیشه با همه این چالش‌ها ساختیم. یعنی اگه مثلا واقعا تو شرایطی زندگی کنی که هی سولوشن بخوای تعریف کنی واسه همه چی، یعنی واقعا من فکر کنم من تو استارتاپ هم بتونم خیلی موفق شم، چون یاد گرفتم که حتی اگه واقعا انداختنم تو قفس یه کار دیگه بکنم. به من گفتن آقا این کارو نکن، من رفتم چالش مجازی گذاشتم، گفتم مثلا ما جمع نمیشیم، ما چالشایی میذاریم که هر کی واسه خودش بره انجام بده، تحرکشو داشته باشه که شد دوندشو. یعنی به نظر من آدمی نیستم که دنبال بهونه باشم بگم الان دست و پای من بعد. درسته خیلی سخت‌تره همه چیز، یعنی همون موقعش فنسی وومن بایک راید میگفت بیا ازمیر مثلا برنامه بذار، برنامه دوچرخه، چرا نمیای ترکیه فلان. ولی خب من مثلا دیگه حالا بچگی روحیاتی داشتم که فکر می‌کردم اگه یه قدمم قرار تو زندگی کار خوبی بکنم واسه ایران بکنم دیگه. دوست دارم، این عقیده منه. مثلا خواهر من از 16 سالگی آمریکا زندگی میکنه، میگم تو دیوونه ای پاشو بیا فلان بسار. ولی خب علاقم اینه دیگه، یعنی حاضرم هم که بالاخره یه کاری کنم که این فشارات شده یه ذره کم بشه، کم میشه دیگه، تاثیرشو دیدم. در همین امیدوارم دیگه. حالا اون چیزی که خیلی‌ها شاید ندارن، تنها چیزی که مثلا من همیشه میگم بابا مهشا تو شاید دلت خوشه واقعا مثلا اینقدر خوشحالی تو زندگی خودت و اینا، واسه همه بالا پایین است، واقعا کاراکترم یه مدلی که خیلی امیدواره. یعنی همش حس می‌کنم که یه چیز خوبی هست که بهش میشه رسید. خیلی دنبال این نیستم خودم درگیر اون حرفا کنم، چون قبولش کردم دارم باهاش زندگی می‌کنم. دنبال اینم که تو همین فضا راهو یه ذره با روش که ممکنه باز کنم. و خب جوابم داد. استادیوم آزادیه رو من دیگه مثلا 3 روز مونده بود به اینکه ایونت رو برگزار کنیم، فکر کنم 4-5 روز، خیریه بهنام دهشپور شرکت مایلیدی رفتم سراغشون و باشون قبلا یه سری کارو کرده بودن، گفتن که ما حاضریم اسپانسر این برنامه شیم، چند نفر میان. مثلا من حتی سایت ندارم که توش ثبت نام بزنم ببینم چند نفر میان، من همیشه استوری میکردم آدما میومدن. یعنی یکی از چیزایی که به نظر من باید زودتر من یادش میگرفتم همین بود که یه پلتفرم واسه خودم داشته باشم دیگه. حالا خیریه بهنام دهشپور یه سایت داشت گذاشت و اینا، ما اعلام کردیم ظرفیت هم محدود، چون نمیتونستیم مثلا این تعداد زیاد و بگیم بیان، نمیدونستیم چی میشه. استوری گذاشتیم گفتیم 300 نفر ظرفیت برین از تو این سایت ثبت نام کنین. یعنی در عرض 24 ساعت 300 نفر ثبت نام کردن، 300 تا خانم با دوچرخه دیگه. حالا بیمه ورزشی کنن خودشونو، کلاه ایمنی داشته باشن، شونات رو رعایت کنن. ما دم درم 20 تا از داوطلبای خیریه رو گذاشتیم که حتی موبایلای بچه‌ها رو ازشون میگرفتیم، فرم پر میکردن، دونه دونه میفرستادیم تو که یه دفعه که اون وسط رو سرشو در نیاره یه عکس بگیره بگه ایران و فلان و آزاد شدیم از این چیزا. یعنی اصلا کلا ما کانسپت ما دور بود از این حرفا، یعنی دوست داشتیم که آقا تو همین چارچوب کارهای خوب بکنیم. من حوصله اینو ندارم، منو درگیر این حرفا نکنید. حتی موبایل‌ها هم گرفتیم دیگه. این شد و که حالا با وجودی که ما به هیچ عکسی هم ندادیم و اینا، خود من تو کلی عکس گذاشت و یه دونه از عکسای ما خیلی وایرال شد، از 7-8 تا شبکه خبری خود هیئت دوچرخه سواری همانکل اومدن مثلا مصاحبه کردن، تو روزنامه‌ها گذاشتن که اولین همایش دوچرخه سواری بانوان تو استادیوم آزادی کی مثلا هفته قبلش اون داستان دختر آبی پیش اومده بود که خودش رو تو استادیوم آتیش زده بود، اگه شنیده باشید. مثلا همه قدغن کرده بودن ورود خانم‌ها رو به استادیوم. ما تو اون شرایط مثلا 300 تا خانم رفتیم دور دریچه و حتی روز قبلش مثلا حراست استادیوم آزادی از من تعهد کتبی گرفت که این برنامه با مسئولیت خود شما انجام میشه
منم خب نماینده هیئت بودم. ما گفتیم با یه برنامه ساده است دیگه، هیئت در سال 1000 تا مسابقه و برنامه میذاره که حالا خانوما توشن آقایون توشن، اینم یکی مثل بقیه دیگه. خیلی همایش قشنگی شد. حالا تو پیج خود منم هستش و فیلماش هم خیلی وایرال شد و خیلی جالب بود و من دوست داشتم اینو واقعا سالی 3-4 بار ما همچین برنامه‌ای داشته باشیم. قشنگیش این بود که مثلا خیره بهنام دشپور برنامه گذاشتیم که 1 ساعت راجع به آگاهسازی از سرطان پستان اومد صحبت کرد، چجوری خودتون رو معاینه کنی. نمیدونم میخواین ساعتمون درارم میکوبمش بادی لنگویج هم بعد بهت میگفتم چون سری قبلم یک انگشتر داشت رو این میزد مشکلی ندارم ولی آره به خاطر اینکه اینا رو اینه آره. اگه از این بالایی ها بود صداش اوکی. خلاصه که این برنامه انجام شد و کجاش بودم؟ من یه سوال ازت بپرسم، اولیش که گفتی فقط برای خانم‌ها بود، یعنی مجبور شدی که برای چون میکس؟ نه من خودم دوست داشتم چون مای لیدی اولا که من دنبال این بودم فضا بسته باشه. فضا بستم که خب فقط یا میتونست خانم باشه یا آقا باشه. از اونجایی که خودم ولی فضا باز اوکی. اصلا این فنسی وومن بایکر کانسپتش واسه خانوماست، یعنی تو 120 شهر دنیا فقط خانوما این کارو میکنن. اون اینترنشنال است. آره برنامه اینترنشنال بود. ایدهش از اون بود، ولی خب دیگه حرکتی شد که من گفتم آقا روتین سالی چند بار از این کارو کنیم. حتی بعدش هم فدراسیون با من جلسه گذاشت، تقویم محتوایی سالش آورد، گفت شما در سال برای ما 6 تا همایش برگزار کن، مجوزا با ما، شما مثلا اجرا کن. چون من واقعا مجری خوبی بودم به عنوان تجربه اول که نمیشه گفت، مثلا تا 200 نفرم داشتم ولی خب تو خیابون بود برنامه‌ها. بعدش داشتی راجع به برست کنسر رو نمیدونم. آره بعد دیگه راجع به مثلا آگاه سازی و این چیزا هم حرف زدم. همون اینترنشنال صورتی پاپیونه. بله. بعد مای لیدی هم اومد، به مثلا 10 نفر اول من خودم مجری برنامه بودم که مثلا حالا اونی که دوچرخه‌شو قشنگ‌تر دیزاین کرده خودشو فلان همه گل و بادکنک مثلا یه کارایی با دوچرخه‌شون کردن خیلی خوشگل بود. دیگه خود اون فنسی وومنه مثلا انقدر همشون منو پست و استوری کردن گفتن واقعا ما باورم نمیشه که مثلا تو ایران یکی تونستیم برنامه رو اینجوری انقدر قشنگ برگزار کنه. دم مای لیدی اینا هم گرم که جوین شدن. ولی خب همچین کانسپتی خیلی باحاله دیگه، هم دو سویه است، هم ورزشه ترویج داده میشه، هم یه سرگرمیه. چه ایرادی داره مثلا 300 تا خانم با هم توی فضایی که هیچ مردی هم نیست دور همی داشته باشن، یه ورزشی کنن، یه معاشرتی بکنن، بعد حالا یه بیماری شایع تو این جامعه مثلا راجبش صحبت بشه، آموزش داده بشه. یعنی یه برنامه جامعه خیلی قشنگی بود که من واقعا به خودم به بابتش همیشه افتخار میکنم و همه هر سال تو اون تاریخ به من دایرکت میگن که تو رو خدا دوباره این برنامه رو تکرار کن. حالا پلن داریم که اصلا از طریق استارتاپ جدیدم مونوپی ما همچین برنامه‌ای رو داشته باشیم. یه سری جلسات هم با حالا فدراسیون و کسی که مرتبطن داریم الان دیگه. اینجوری شد این همایشه دیگه تقریبا قبل کرونا آخرین همایش ما بود. بعدش از سفارت تایلند به من پیام دادن که مثلا ما می‌خوایم یه شهرایی از تایلند که اصلا تارگت ایرانی‌ها نیست و با دوچرخه سواری توسط شما پروموت کنیم. مثلا منو دعوت کردن، گفتن اگه دوست داری مثلا 4-5 نفرم استوری کن با خودت بیار و فلان، که دیگه مثلا ما رفتیم هوهین و کانچانابوری و فلان و دوچرخه سواری کردیم. اونجا یه لیدر بومی هم داشتیم دیگه. خیلی فضا همه چی داشت خوب پیش میرفت که تا ما فرودگاه تایلند بودیم برگردیم ایران دیدیم همه تو فرودگاه ماسک زدن، فهمیدیم همون روز کرونا اومده و مثلا 2 نفر همون روز مردن. دیگه ما اومدیم ایران و حالا تو این سالا کنار دوچرخه سواری من مسابقات 2 هم شرکت میکردم، 2 استقامتی مثلا خیلی علاقه داشتم و کلاس میرفتم و از اینجور چیزا. چون خود من یه آدمیم که میگم من ورزشکار جدی نه هیچ وقت بودم، نه مثلا اومدم بگم آقا بیایم ورزشکار خفن و حرفه‌ای باشیم. در حدی بودم که آقا منی که 9 سال کارمند بودم پشت میز بودم یه تحرکی داشته باشم. این مفاصل من 2 روز دیگه میخوام 4 تا پله برم بالا با من یاری بکنه، چون من آدمی که دوستم زیاد عمر کنم، 200 سال 100 خورده ان شاءالله هم بشه. آره بعد میگفتن حالا خیلی هرس میخورم بعید میدونم بتونم، ولی نگرشم بابا 30 سال الان تونستن این نفر جوان‌تر کنن حداقل پوستشو تو ریسرچ آخره. آره خودم که کلا اصلا اعتقادی به سن ندارم. الان مثلا همه فکر میکنن من 20 خورده سالمه ولی من 35 سالمه و به خاطر اینکه مثلا یه جوری زندگی کردم که همیشه خوشحال بودم توش دیگه. یعنی کاریو کردم که دوست دارم، هیچ وقت خودمو تو قفس نبردم به خاطر رسیدن به یه چیزی. موی سفید نداری یعنی؟
بره این اظهارنامه مالیاتی ها اینا همه سفید شده. من اینو در رابطه به حسابداری داری میگی. خب من مثلا پدرم خیلی دوست داشت که من همین مسیر رو میرفتم حسابداری، ولی من هر موقع میرفتم شرکت پدرم افسرده از این شرکت دارکا، یعنی مثلا واسه همه شرکت ها همه یه واحده با واحد مالی بدن، چون همش میگه پول نمیدم داکیومنت بده فلان. آره خیلی همیشه جای دارکی و همیشه جای پرمت، خیلی هم اصلا هم با تکنولوژی خیلی سنخیت نرن. یعنی مثلا من یادم پدر من مثلا براش پرینت میشد، رو پرینت میخوند، با قلم غلط میگرفت، دوباره میرفت پرینت میشد، دوباره قلم دوباره پرینت، یعنی 3 بار اینجوری با 3 بار یه ورق برای نامه 2 صفحه‌ای داری خدر می‌کنی. بعد اصلا واسه یکی که دنبال ایده و مثلا کارهای خلاقیت داره مثلا اینجور چیزا، مثلا سم حسابداری تو رو کاملا این کار روتینه، هیچ خلاقیتی توش نمیتونی داشته باشی. و من آدمم که صبح تا شب هر جا میرم 10 تا ایده میده، مثلا میگم این کارو کنین اون کارو کنین اینجوری کنین، یعنی اصلا وقتی هم میافتی توش دیگه مغزت یعنی کارخونه ایده تولید میکنه. ولی خب حالا این ایده ها چقدرش بشه عملی بشه با توجه به شرایط جامعه، با توجه به خود گنجایش تیمی که من دارم، همشون یه جوری که، ولی خب من خیلی بزرگ فکر میکنم. یعنی من الان ما مونوپیو شده چکیده این 4 سال تجربه من، چون من بعد از اینکه کرونا دیگه شروع شد زدم تو کار چالش‌های 2 مثلا دونده‌شو شروع کردم، یه کتاب خوندم ترجمهش کردم، دیدم که مثلا تو 13 هفته تو میتونی از پیاده روی برسی به 1 ساعت ممتد دویدن. این 13 هفته رو اومدم هر هفتهشو هی ترجمه کردم، مثلا میدادم گرافیستم خوشگل مشکلش می‌کرد، میذاشتم تو پیجم دیگه، مثلا آدما هی برای هم شیر می‌کردن و اینا، همه مثلا بهش ملحق شدن. خیلی فکر می‌کنم تعداد خیلی زیادی من تونستم باش دونده یه ایده باحال دارم برات، چون منم خودم رانرم الان، به خاطر اینکه پامو ترکوندم سر دویدن دیگه کم نمیتونم بودم. بعد من خیلی ایندورسمنتم پایینه، ایندورنسم. خب یعنی مثلا میدوام سری نفسم بند میاد، یعنی چون بسکتبالم همیشه ورزش اصلیم بوده، از اینام که فقط میتونم برم یکم تند بودم ولی باید بیام بیرون، واقعا نمیتونم آره. بعد رفتم خیلی هم مثلا فاز مثلا گوگل و اینا که آقا من ایندورسمنتم و چجوری استقامت تو چجوری میتونی ببری بالا. بعد و فهمیدم که شاید مثلا من انرژی منیجمنت هم ضعیفه، شاید مثلا مدیریت انرژیم ضعیفه که مثلا یا تخلیه می‌کنی خالی میشه، شاید مثلا استارت سنگین میزنی همش. بعد یه اپی نایکی داشت، فکر کنم نایکی ران یا یه هم چیزی، نایکی رانینگ کلاب کلا پر از چالش‌های لوگو سبزی طوریه. بعد هدفون تو گوشته، بعد نمیدونم این فکر کنم آفرین نه تو این ایران فکر کنم خیلی به درد بخوره هم چیزی. یعنی اگه مثلا یه اسمارت واچ تو هم دستت باشه و اینا، از رو پیس تو قلب تو اینا، حالا نه در این حد بخوای مثلا ببریش، ولی مثلا یه حالت پادکست هستن اصلا ولش کن، اصلا نمیخواد اینقدر اسمارتش بکنی، یه آدیو ریکوردینگ ضبط شده است که با آهنگ، ولی خوبیش اینه که الان برو بالا الان یواش کن کم کن کم. و بعد تو احساس می‌کردی تنها را نمیری. یعنی مثلا من هر صبح که خواب پا می‌شدم، جدا از این که یک نفری تو گوش من داره مثلا به من یاد میگه چی بودم، ولی اینجوری میگم 2 نفره داریم میدویم انگار، میدونی؟ دقیقاً. و این خیلی حال میداد. یعنی مثلا من اپ همون نایکی ران کلاب شروع کرد، یه مدتی واقعا منو موتیویت کردم. بعد هر صبحم اینطوری بود که مثلا شروع که میشد و اینا، چون تورنتو هواش خیلی بده، بعد اینطوری بود که ببین من کاری ندارم، داره بارون میاد، داره برف داره میاد، برو لباس، چون و خیلی جالب اینه که برای هر شرایطی لباس هست. یعنی یه چیز دیگه هم که آدم‌ها باید یاد بگیرن اینه که اتفاقا حالا اینو بهت بگم، من در کنار این دونده شوه این حسو به آدما میدادم که آقا فردا صبح شروعشه، خودم میرفتم میدویدم استوری میکردم. خب من 50% پیجم تهران، 50% شهرستاناست، یا حالا ممکنه از کشورهای دیگه هم باشه. طرف اینو خیلی دوست داشت که صبح پا میشه به جز خودش میدونه الان یه عالمه آدم تو شهرهای دیگه هم دارن این برنامه رو انجام میدن. این حس گروهی خیلی به آدما کیف میده. بعد همزمان میدیدم طرف میره میدوه، مشهد پام اینجوریه درد میکنه، قبلش چی بخورم بعدش چی بخورم، لباس چی بپوشم، مثلا کاموای میپوشه میره تو زمستون، مثلا طرف خفه میشه. اصلا بعد راهنماییش کنین که آقا ما بیس لیر داریم، مید لیر داریم، اوتر لیر داریم. شروع کردم یه سری پست‌های آموزشی درآوردم، سرچ می‌کردم، ترجمه می‌کردم، با منابع ایرانیش مثلا میکسش می‌کردم، ایرانیزش می‌کردم، مثلا پست می‌دادم بیرون که آقا نوشیدنی حین ورزش، تغذیه قبل ورزش، تغذیه بعد ورزش، الکترولیت بزنید. آره دقیقاً. و مثلا با دکتر روسری لایو می‌ذاشتم چجوری الکترولیت خونه‌ای درست کنیم.
همه چی دیگه، هر سوالی ازم میکردن خودشون به من ایده میدادن که براشون محتوا درست کنم و واقعا هم استقبال شد. اون 13 هفته کنارش کلی پست آموزشی درست شد و خب همه اینا به من نشون. بعد خیلی‌ها نمیتونستن دوئر رو برن. برنامه‌ها چجوری بود؟ مثلا هفته اولش اینجوری بود که تو هفته 3 روز برنامه‌ت، روز اول مثلا میری 2 دقیقه راه میری، 1 دقیقه میدوی. این هی دیولپ میشه، یعنی هی پیشرفت میکنی. پس فرداش یه جور دیگه است، پس اون فرداش یه جور دیگه است دیگه. تو هفته 13 برنامه روز آخر میرسه به یه جایی که 50 دقیقه بدو، اینجوریه. و خب چون از پیاده روی شروع می‌کنی کم کم میای بالا، آسونه. بعد دیدم همینم باز برای یه سری سخته. مثلا 4 ماه گذشت دیدم خیلی میگن هنوز این سنگینه. رفتم یه چالش دیگه در بردم، از پیاده روی تا دویدن اسمشو گذاشتم، حالا هشتگاش اینا، که از پیاده روی شروع میشه میره تو 2 مبتدی و 2 پیشرفته. یعنی تو 3 لول من برنامه میذاشتم هر هفته، دوباره تو 13 و برای تو هیچ کدوم از اینا در اون موقع یا تو اون استیج هیچ پولی ازش در نمیوری، هیچ منفعت مالی از اون نداری؟ کلا این داستان سه‌شنبه بدون خودرو هیچ پولی توش نبود، دوندشو هیچ پولی توش نبود، ولی از چالش پیاده روی تا دویدن یه سری اسپانسرها اومدن جلو، مثلا خود پرسته برند دورگونه گالری و اینا اومدن گفتن که ما مثلا می‌خوایم به کسایی که تو چالشت خیلی فعالن و مثلا فعال بودنشون هم معیار ما این بود که استوری میذارن و مثلا استراوا فعالن. استراوا هم که حالا یه اپ ورزشیه که تو ایران هم همه استفادهش میکنن دیگه. تصمیم گرفتیم که مثلا به 10 نفر اول مثلا نفری یه لوگوی دونده طلا طراحی کنه پرسته، بدیم به اونا. بعد مثلا شنتی یوگا هم به همشون پکیج استفاده از یوگا رایگان داد از سالن یوگاشون. شروع کردن مثلا به اینجوری اسپانسر شدن که حالا دیگه فکر کنم همین از 1400 بود قضیه اسپانسری شروع شد. ولی خب تو این مدت هم من تبلیغات مرتبط داشتم، مثلا یه برندی یه مثلا کاله نمیدونم پرومیلک زده مناسب ورزشکاراست، من خب براشون تبلیغات انجام میدادم به صورت پست یا استوری. ولی وقتی میگم منبع درآمد یعنی بیشتر هزینت رو داشتی کاور میکردی یا نداشتی ازش کسب درآمد هم میکردی؟ تو چون توی این حالت داشتی میگفتی من یک کار خودم اومدم بیرون، درسته؟ آره. من کلا 1 سال اولی که اومدم از کارم بیرون از بیمه بیکاریم استفاده کردم که اونم خیلی داستان داره، به من نمیدادنش. من حدود 3 سال رفتم دیوان عدالت اداری شکایت تجدید نظر تا هزینه‌شو گرفتم. یعنی کلا این آدم سمجی هم که اگه میدونم یه چیزی حق منه کوتاه نمیام. خیلی هم راجبش تو پیجم گفتم که همه اونایی که حقشون از بیمهشون استفاده کنن یاد بگیرن چیکار باید بکنن. 1 سال اولو با اون سپری می‌کردم، چون کلا من از 18 سالگی که رفتم دانشگاه شیراز حسابداری قبول شدم تمام مخارجم با خودم بود تا الان که اینجا هستم. یعنی همش راه یاد گرفتم که چیکار کنم که این داستانو منیج کنم. حالا تو دانشگاه بودم مثلا پروژه‌های حسابداری کارآموزی میگرفتم، بعدش هم که اومدم تهران کارو شروع کردم و دیگه خب درآمد داشتم و بعدش هم خب بالاخره یه پس‌اندازی هم کرده بودم تو اون سالا که اگه میخوام ریسک کنم از این شاخه جدا بشم بتونم مثلا اجاره خونه‌مو بدم، خرج زندگیمو بدم و این چیزا. ولی خب یه ایمان خیلی شدیدی ته قلبم بود که میتونم توش موفق شم. هدفم هم مثلا واقعا هیچ وقت بلاگر شدن نبود، حداقل بلاگری که الان هست هدفم نبود. یعنی مثلا یه دلیلی این که تایتلا به نظرم یه جوری که دوست نداری نه چیز ادای مچیش میگفتن کلمش حق مطلب رو ادا نمیکنه. آره. حالا همه من میگن تو چرا به خود میگی بلاگر، تو اینفلوئنسری، تو رو آدما تاثیر داری میذاری فلان. ولی انقدر این کانسپت به خصوص تو کرونا زیاد شد و چیزای بار منفیش بیشتر از مثبتش بود که من اصلا به یه جایی رسیدم که دیدم من یه آدمیم که تو شرکت اینترنشنال کار کردم، تحصیلات خوبی دارم، نمیدونم حالا دوست دارم تو مارکتینگ کار کنم، رفتم دورای دیجیتال مارکتینگ گذروندم، الان دارم ام بی ای میرم بخونم. مثلا یه آدمیم که این مدلی هم اینجوری نشستم تو خونم از نهار و شام و بچه و فلان و لباسم استوری بگیرم بذارم که مثلا بیایم بخرین و مصرف گرایی و بخوام ترویج بدم. هدفم با این چیزایی که دارم میبینم خیلی فرق داشت، ولی دیدم که منم تو همون لیبلم. برای همین دیدم که من در کنار اون مهشاد گودرزی اینستاگرام باید یه پلتفرم جدی‌تری داشته باشم که بخوام آدمای جدی‌تری منو دنبال بکنن. اینو بعداً فهمیدی از قبلش تو ذهنت بود؟ نه، من این 1 سال اخیر که دیگه کرونا انقدر باعث شد همه یاد بگیرن تولید محتوا کنن، ویدیو درست کنن و یه سری بلاگرایی که واقعا نمیشه اسمشو بذاری لایف استایل، نمیتونی بذاری فیلد تخصصی، خیلی کم آدمایی که
واقعا خط مشیشون رو حفظ میکنن. یعنی مثلا 5 سال خودشو خراب نمیکنه. خب در روز به من خیلی از برندها پیام میدن که هیچ ربطی به پیجم ندارم، ولی من تبلیغاتشون رو قبول نمیکنم چون دوست دارم تو همین هیته خودم باقی بمونم. یعنی پول و ملاک اصلیم نذاشتم، با اینکه واقعا هم بهش نیاز دارم همیشه. و خب نظرم اینه که وقتی تو کاری باشی که دوستش داری، اون نیت تو ببری جلو، پول ناخودآگاه میاد. اصلا اینو معجزه‌وار آدم حس میکنه که تو هدف رو ببری جلو، پول ساز میشه اون هدف. اصلا معیارت نباید فقط پول باشه. پولم مهم بوده، منم یه سری کارا کردم، یه سری درآمدا داشته برام، ولی نه از این چالشا، نه من بابت ثبت نامش پولی میگرفتم نه هیچی. از اونورم خب یه سری مربی‌ها رو همیشه معرفی میکردم برای اونایی که میخوان جدی‌تر کار کنن و خب بازم هزینه در قبالش نبوده دیگه. الان بعد از این همه مدت که کرونا هم تموم شده به این نتیجه رسیدیم که پلتفرم اینستاگرام نمیتونه پلتفرم رشد باشه. یعنی من نمیتونم این داستان و این کانسپت رو، مثلا من دنبال اینم که اصلا مونوپی پلتفرم اینترنشنال باشه، مثلا طرف تو کانادا بتونه چالشاشو واسه خودش ترجمه کنه بره اجراش کنه. نمیدونم تو هر کشوری هست بالاخره یه سری دغدغه‌ها ما داریم. کره زمین و نمیدونم حفظ منابع طبیعی و محیط زیست یه چیزیه که کل دنیا باید واسش احساس مسئولیت بکنه. مثلا من چالش جمع‌آوری زباله از قلل تهران گذاشتم به خاطر اینکه یه سالی خیلی مد شد دماوند رفتن، همه میرفتن تمرین تو قله‌های مختلف و انقدر آشغال میریختن اصلا باورت نمیشه شده بود پارک قله. ما مثلا میرفتیم قله خلنو، سرکچال، این ور اون ور، اصلا افتضاح بود. این خیلی عجیبه تو فرهنگ ایران، من باورم نمیشه. یعنی مثلا من هم موقعی که به دنیا آمدم با هر دوستیم و هر جایی که رفتم مثلا اینطوری بود که در نوشابه کیسه مثلا هر چیز ریزی بچه‌ها ور می‌داشتن تو جیباشون. من نمیدونم این ملت از کجا اومدن که همچین کاری می‌کنن. من بگم فرهنگ سازیش هم نبوده، همون زیزی گلو تو بچگی اصلا فرهنگ سازی معلومه نباید آشغال زمین دیگه، اصلا فرهنگ نمیخواد. اصلا نمیدونم، واقعا نمیدونم. فرهنگ نباید بی فرهنگ هم باشی، باید آشغال تو برداری. دقیقاً. مثلا حالا باز مثلا همون زیزی گلوش بچه بودیم نشون میداد آشغالاش میچسبه بهش تا در خونه، اون خیلی رو من تاثیر میذاشه. نمیدونم چطور رو بقیه تاثیر نذاشته. بعد مثلا حالا 13 بدر میگی طرف میره تو خیابون میریزه، میره تو طبیعت میریزه، اوکی من از اون جماعت خیلی انتظاری ندارم، ولی تویی که ادعات میشه کوهنوردی تو قله دماوند چه جوری بطری آب معدنی و کنسرو تون ماهی تو میذاری میای پایین؟ مگه میشه همچین چیزی با خودت؟ این همه وسیله تو کولته، مثلا جای این زیاده. فقط دیگه یه چالش گذاشتم تابستون فکر کنم یا پارسال بود یا پیرارسال، چالش جمع‌آوری زباله از قلل که خیلی باز استقبال شد. جایزه 3 نفر اولش هم نفری 5 تومن، 4 تومن، 3 تومن اینجوری خودم از جیب خودم گذاشتم، یعنی حتی اسپانسرم نگرفتم بابتش. که آقا من خیلی هم استقبال شد، خیلی بچه‌ها قله‌ها رو پاکسازی کردن. یه چیز بهت بگم چون میدونم همیشه این فیدبک میاد. 99% آدمایی که شروع نمیکنن اینجوریه که پس این پول داشت، تازه مگه میبینی خودش هم از جیب خودش گذاشته این کارو کرده، میدونی. ولی تو داری میگی که مثلا اتفاقا من رفتم بیمه بیکاری برداشتم و من یه دوره اصلا کار نکردم. همیشه انقدر مینالیدم یعنی که تو چه شرایطی هم دیدم اصلا یه تایم دیگه داره زیاد میشه، بودم ول کن، انرژی منفی ندم مثلا به آدما. کف خواب بازی در راه. آخه دقیقاً همینا رو بهم میگفتن، گفتن تو که پولداری و بلاگری و همش تو عشق و حال و سفری و چون من سفر ورزشی اونی که پول نداره اگه باهوش بودی باز میای کاری پیدا می‌کردی پول دراری دیگه. تو اگه پولم بهت بدن خراب می‌کنی. آخه من اصلا اون موقع که استفاده دادم سرپرست مالی لاستیک پیرلی تو فومنشیمی بودم، یعنی واقعا یه استارتاپی که جون گرفته بود، ما حقوق خیلی خوبی هم بود 4 سال پیش، ولی خب مثلا اون کامفورت زون منو ارضا نمی‌کرد که فقط بگم من می‌خوام سیف باشه همه چی. من دوست داشتم یه حرکتی بکنم و یه ذره لول اپ بشه داستان. و خب دغدغه‌مندن دیگه، خیلی شب باور نکنیم مثلا میگن این دیوونه است و برو بابا، 1000 تا چیز به تو میگن تو دایرکت و کامنت. اصلا کلا تو ایران یه نکته خیلی جالبی اتفاق افتاده، هر چی بیچاره‌تر و بدبخت‌تر باشی باحال‌تره. یعنی اینجوری که مثلا دوستام میبینم اینجوری که داشتی مثلا اوکی و اینا رفت، نه من اصلا باورت نمیشه زیر قرضم و اینا. بعد اون یکی میگه بابا تو که نه، من اینجوری که آقا مثل کلکل کی واسش درام‌تر است. چیه این فازتون؟ ما خودمون از این دوستا داشتیم مثلا. خب این بده به خاطر اینکه تو ذهن ناخودآگاه داره تاثیر میذاره که من هیچ کاری نمیکنم باحالم هست، بدبخت‌ترم هست. آره دیگه مثلا این بی‌اندیشید و ثروتمند شدن با منتالیتی تو خیلی مهمه، که هی هر روز به خود اینو داری میگی بدبخت ما هیچی نه، به خود ما نه خونه ای به اسم خودمون داریم نه چیزیه. مثلا دوستمو میشناسم که همه اینا رو داره باز حالش بده و باز میناله.
مثلا تارگت مارکت من اینان، با بس دیگه، مثلا چقدر میخوای شک و شک حال کن، زندگی کن دیگه، مثلا چی میخوای تهش حالا همه اینا هم داشته باشی آخرش میخوای بمیری دیگه. حالا خدا رو شکر ذره کرونا این کانسپت مغزی آدما رو تعدیل کرد، کارو راحت‌تر کرده. آخه ما هم اون مسیر رفتیم، یعنی آره. مثلا خیلی فکر میکنن که اصلا اگه اونا دپن مثلا بعد ماها دپ نیستیم انگار مثلا ما نبودیم، میدونی؟ ولی اینجوری که ما اتفاقا دپ شدیم بعد رفتیم فهمیدیم نباید دپ باشیم. آره ببین من چجوری چون نباید خیلی دپ باشیم؟ دوران دپرشن سنگینی رو طی کردم. من چون دوم دبیرستان که بودم مامان من از بیماری سرطان فوت کردش، بعد همین کلا رو سرطان و آگاه سازیش و اینا خیلی فریک دارم. و خب از 7 سالگی مامان من این بیماری رو داشت و 7 سال بیماریش طول کشید و من توی خانواده بزرگ شدم که همیشه درگیر بیمارستان و شیمی درمانی بوده و خب اون دورانه رو سپری کردم. کلی کلاسای توسعه فردی، کودک درون، تی ای، نمیدونم آنتولوژی، همراهی با طبیعت، 1000 تا دوره، نمیدونم مسیحا برزگر دوره میذاش، من میدویدم میرفتم. هر کسی یه چیزی میذاش که من فکر می‌کردم من حالمو خوب میکنه میرفتم. یا مثلا خیلی رو خودم کار کردم دیگه. حالا طبیعتم خیلی این بار روانی از آدم کم کنه. یعنی من روزی که دانشگاه شیراز قبول شدم رفتم 18 سالم بود، از نظر عاطفی و روحی خیلی ضعیف بودم. 4 سال اونجا تو خوابگاه زندگی کردم، درس خوندم، نمیدونم اومدم اینجا مثلا گفتم بابا من لیسانسم تموم شده میخوام فوق لیسانس بخونم. برگشت گفتش که میخوای درس تو ادامه بدی باید همزمان باش کار بکنی، من نمیتونم مثلا ساپورتی بکنم. بعد من بلند شدم مثلا رفتم سر کار، همزمان با کارم کنکور دادم، دوباره کارشناسی ارشد قزوین قبول شدم، میرفتم میومدم درسم میخوندم کارم میکردم. یعنی این دوره‌های سختی رو گذروندم که الان حالم خوبه. مثلا نمیشه که واقعا به نظر من شعافه که تو بگی شورش نمیرسه اصلا. خوشحال بودن یه شوری میخواد که باید فهمیده باشی چرا. و این گنجه دیگه. من اون موقع همش ناراحت بودم چرا من تو این شرایط اصلا باید زندگی کنم، هیچکی تا حالا تجربه از دست دادن تو سن من نداره. ولی الان میگم اینا واقعا چی بهش میگن، اینا دستاورده واسه من که اون اتفاق باعث شده من انقدر پخته بشم، انقدر قوی بشم. و این خب این قوی بودنه باعث شده که تو بتونی به بقیه هم امید بدی. من تو همون چالش‌های دونده‌شو انقدر از بچه‌ها انرژی خوب میگرفتم، واقعا بهترین تراپی برای من همون فالوورها، دنبال کنندگان این چالش‌ها بودن. مثلا طرف میگه من تومور کف پا داشتم، شیمی درمانی میرم میام، با این چالش تو من دارم میدوام، خیلی حالم خوبه. نمیدونم من از شوهرم جدا شدم، از پارتنرم جدا شدم، با این اصلا تراپیه واقعا. آره و همه این حسای خوبشون هر وقتم که من بالاخره منم دم میشن 2-3 بار در سال تو پیجم میذارم که آقا من داغونم اصلا دیگه نمیخوام ادامه بدم. ولی انقدر حرفای اینا به من حس خوب میده و میفهمم که به من نمیگفتن ولی وقتی میان میگن میبینم چقدر تو زندگیاشون موثر بوده. بیشتر پشت کارم 10 برابر میشه. میگم پس من باید بیشتر یه کار بهتر بکنم. من آدمی موفق، یا اصلا حالا کلمه موفق که اصلا دیگه بدم میاد از این کلمه، چون معنی نمیده. هر کی داره تو یه بازی زمانی یه کاری داره میکنه دیگه. این که داری یه کاری میکنی تو موفقی، تمام. ولی مثلا یه چیزی که من دیدم بدون استثنا اونایی که همه پروداکتیون و کار میکنن و مشتین و اینا همه ورزش میکنن. برنامه نویس میتونی باشی که مثلا کارت فعلا اینه که برنامه نویسی بکنی، اون به خاطر اینکه تو کارتو یه نفر دیگه پراجکت منیجمنت برات انجام داده و بهت گفته تو داری تاسک انجام میدی، خیلی فاز اون رو ور نداره. ولی اونی که نشسته داره فکر میکنه و ذهنش بازه و هی داره ایده پردازی میکنه و اینا، تمام این آدما بلا استثنا ورزشکارن. من بهتر آدما که دیدم همشون ورزشکارن. ببین دقیقاً همینه. اصلا من یه دلیلی که به همه میگم بابا پاشو در روز آقا نیم ساعت یه کاری بکن، برو مثلا تا دم پارک یه پیاده روی تند بکن بیا، نه با هدف چاقی و لاغری و این. ببین به خاطر اینکه ورزش نکردن که بدونن یه حالشون چی میشه. آره دیگه بعد که میرن این من خود من همین بودم. من 9 سال پشت میز بودم، آخر هفته ویکندام مثل همه تو برنامه و این چیزا میگذشت. حالا نهایتش یه کوه و کمر رو اون وسطم 2-3 روزشم با دوچرخه میرم سر کار مثلا. ولی ورزشی که اینجوری بکنم برم آقا من اولین بار رفتم 10 کیلومتر دویدم، بعدش میگفتم این چه حسیه. من 5 تا حس داریم، 5 گانه مثلا لامسه، بویایی، شنوا. این چیه؟ این کدومه؟ این شیشمیه. یعنی انقدر مثلا اون سروتونین و دوپامین و آدرنالینی که بعد از تو هورموناشو بدن ترشح میشه به تو انرژی خوب میده که واقعا به نظر من درمان افسردگی. فقط یه همت میخواد و اینکه آدما بلد نیستن چجوری شروع کنن. من گفتم آقا من خودم مبتدی بودم، این راهی که یاد گرفتم و بیام به بقیه هم یاد بدم حالشون رو خوب کنم. که حالا دیگه تو این داستان انقدر رفت جلو این داستان، بعد از چالش پیاده روی و این داستانا
دیگه تصمیم گرفتم که آقا مثلا یه برندی واسه خودم داشته باشم، چون ببین انقدر فضای اینستاگرام از نظر من تو این 1 سال اخیر سمی شده و حس بد به خود من میده که تو همش فکر می‌کنی عقبی، اینو اونو میبینی، پست و استوریاشو میبینی، فکر می‌کنی وای چقدر همه خوشبختن، چقدر بهشون خوش میگذره، چقدر تو زندگی عادیه، چرا پیشرفت نمی‌کنم من که اینقدر دارم از بچگی تلاش می‌کنم مثلا. به خاطر اینکه به این بتونی غالب شی، من دیدم که شاید اینستاگرام فضای من نیست. مثلا من چرا اصلا اصرار دارم بلاگر باشم؟ حالا اون میتونه باشه، قطعا میتونه چی میگن منبر من باشه برای اینکه یه سری کارامو به آدما اعلام کنن و بیام بهش جوین بشن، ولی نمیتونه تا آخر اون واسه من. اصلا شخصیت من اینه که دوستم کارآفرین باشم، دوستم یه چیزی خلق بکنم. مثلا محیط اینستاگرام یه پلتفرمی که تو نهایت آدما سطحی ان، نه آدماش سطحی باشن، اکتی که توش دارن سطحی، اسکرولینگ میکنن، یه دونه لایک میکنن، یعنی تو نمیتونی یه اکت جدی اون تو از آدما بخوای. پس براش بهتره که برم سراغ یه پلتفرمو که دیگه من ایده‌مو 2-3 سال به همم میگفتم، خیلی‌ها جسته گریخته خودشون اجراش کردن و مثلا منم نفهمیدم چی به چیه، ولی بالاخره مثلا با چند نفر آشنا شدم که از نظر تک میتونم روشون حساب کنم و تصمیم گرفتیم مونوپی رو شکل بدیم. دیگه از زمستون همین امسال شروع شد کارش و من یه هفته قبل از عید لانچش کردم. کانسپت شروعش وایسا اینجوری که تو میگی انگار خیلی راحت بوده. من با 2-3 نفر صحبت کردم و بعد لانچش کردم. 3 سال به هر کی میگفتم ولی مثلا نمیتونستن اون چیزی که من میخوام اجرا کنن و مثلا خودم هم هنوز نمیدونستم میخوام چی و دقیقاً رو پلتفرمم بیارم. دیگه حالا آزمون خطاهای مختلف کردم تا به این نقطه. کجا یاد گرفتی اصلا کجا ذهنت به اینجا رسید که ببین؟ چون من یه چیزی که راجع به کاری که تو کردی دوست دارم اینه که قدیما که نه، یعنی همین اخیراً کلا خیلی تو وقتی کمپانی داری میسازی و ایده داری میسازی و اینا، همه چی از حالت این بود که خیلی قدیم اینطوری بود که آقا دیتا دریون باشی، میدونی، یعنی مثلا اطلاعات و دیتا تو شهر چی میگه، مثلا بریم اون کانسپت تقاضا رو بعد یواش یواش این کانسپت ها عوض شد. حالا نه که عوض شد، هنوز اونها هست، ولی مثلا مد شد بریم پروداکت دریون باشیم، یعنی مثلا بریم یه پروداکتی بسازیم که نسبت به این که دقیقاً مردم چی میخوان یا چیکار میخوان بکنن، بریم مثلا یه چیزی بسازیم که میدونیم ملت ازش خوب استفاده کنن. الان چیزی که دیگه خیلی مد شده مخصوصا بعد از این دنیای کریپتوکارنسی و اینا، بهش میگن مثلا تو اگه دنبال ایده و اینا هستی کامیونیتی لد، یعنی تو اول یه کامیونیتی ساختی. دقیقاً همینه. بذار پس بهت بگم مثلا ترایب ما اصلا از همونجا شروع، یعنی ما با کامیونیتی شروع میکنیم خودمون. دقیقاً. ببین من اومدم یه کامیونیتی ورزشی یا هر کسی که دوست داره ورزش بکنه دور خودم جمع کردم. اصرارم رو ورزش ندارم، سبک زندگی سالم، یه شهروند مسئول خوب که سلامتیش براش مهمه. مثلا شعار من همینه. من یه آدم معمولی ام که دوستم زیاد عمر کنم، سالم باشم، غذای خوب بخورم، تفریحم بکنم، اشغالم بکنم، اگرم سفری میرم توش یه ورزشی هم حتما هست، یعنی همه چی سر جاشه. مثلا تک بودی دوست ندارم، مثلا همه بودا مثلا ساپورت بشه. دیگه مثلا تو این 3 سال خب خیلیا بودن که به من دایرکت میدادن که آره مرشد مثلا من دارم مهاجرت میکنم میرم کانادا، میشه دوچرخه منو استوری کنی بفروشی، هزینه استوریش هم هر چقدر باشه من میدم، تو رو خدا اینو استوری کن. گفتم بابا من که مثلا بقالی نیست اینجا من بخوام هر کی میاد مثلا استوریش کنم و اینا، مثلا کار پیجم لولش فرق میکنه و اینا. مثلا گفتم نمیشه بابا، مثلا حالا من یه کانال دوچرخه دارم اونجا برای آگهی تو میذارم، یا مثلا طرف میرفت میگه من نمیدونم فلان عینکو خریدم دوستش ندارم، کلاه دوچرخه خریدم برام کوچیک نوع اینو من چیکار کنم؟ یا مثلا میخوام برم بدوم پایه ندارم، میخوام بدوم نمیدونم چه جوری شروع کنم، میخوام یه کاری همش این نیازهایی که مخاطبا این کامیونیتی به من دایرکت میداد تو مخ من بود که من واسه اینو یه کاری باید بکنم. مگه میشه این همه تقاضا هست و من میدونم من مثلا واسه یه حرکتی نزنم؟ ولی خب چون خودم آدم آیتی و تکنولوژی و این داستانا نبودم نمیتونستم برم مثلا سراغ این داستانا. میدونستم میشه با کسایی همکاری کنم که این کارا رو میکنن، ولی خب پیش نمیومد. خیلی هم تو دایرکت بهم میگفتن ما شرکت فلانیم فلان کار میکنیم بیا با هم سایت فلان بزنیم، اون انرژی تو من جمع نمیشد که من استارتشو بزنم. تا اینکه میگم دیگه هم اون تقاضاها باعث شد منو لید کرد که اصلا نیاز بازار ورزشی الان چیه، چی کم داره برم روش کار کنم. همین که خب خودم خیلی دوست داشتم چالش و مسابقه ها رو بیشتر کنم. مثلا ما الان قراره یه سری چالش‌ها داشته باشیم که رو فرهنگ سازی‌های فقط اجتماعی و زیست محیطی تمرکز داره، یه سریش فقط رو تغذیه درسته، مثلا عادت‌های غلط غذایی، نمیدونم یه سریش فقط رو ورزش عادی تحرک روزانه است، نمیدونم تو پشت میزتی، تو خیابونی، تو پارکی، همه جوره اویلیبل باشه.
دیگه این چیزا باعث شد که به سمت این برم که یه استارتاپی بزنیم که بشه توش تمام این نیازا مرتفع شه. شروعش هم با همون دسته 2 ورزشی و سفر بود که تقریبا نیش مارکته، چون ما تو مارکت الان خب دیوار و شیپور و اینا خیلی قدر دارن، همه رو هندل میکنن، ولی خب تخصصی ورزش و کمپینگ چیزی بود که مخاطب من نیازش بود، من داشتم نیاز مخاطب خودم رو مثلا مرتفع بکنمش. دیگه این پلتفرم رو رفتیم تو کار طراحیش و صحبت و برو بیا و هی نشستیم بالا سرش تا یه جایی بردیمش و دیگه یه هفته مونده بود به عید، مثلا من اینو آوردم بالا گفتم حالا اگه چیزی دارین بیاین همون تو بذارین دیگه، خودتون میدونین خودتون. حالا اگه بخواد فرقی هم داشته باشه من مثلا یه سری فیچر بذاریم، مثلا راهنمای خرید دسته 2، مثلا طرف خواهد دوچرخه بخره تو دیوارم پره ولی نمیدونه چه دوچرخه‌ای. ما این تجربه رو اتفاقا خیلی همین اخیراً داشتیم. یکی این که مثلا ما الان خب تقریبا همه دوستای من همه دوچرخه سواری میکنن، یعنی مثلا وقتی ما اونجا میرفتیم دوچرخه سواری میکردیم و من خودم مثلا الان یه داکیومنت نوشن داشتم موقعی که می‌خواستم دوچرخه انتخاب بکنم، همه رو لیست کرده بودم، ریت داده بودم، بعدش هم نیست داخل، مثلا حالا دوچرخه رو گشتی کلی ریسرچ کردی، 1000 تا یوتیوب ویدیو نگاه کردی، بعد نیست اصلا دوچرخه. این بدبختی دوم. اینقدر دیوونه میشم اینجوری که بعد از ساعت منم خیلی هست، یعنی من هر آیتمی تو زندگی میخوام بگیرم یعنی تا ریویو بخونی و ریسرچ بکنی و کامپیر بکنی و اینا اصلا مهم نیست چیه، یعنی هر چی تو مثلا لیوان بهترین لیوان مثلا چی. بعد آخرام مثلا تو دوچرخه هم بین یه دونه مثلا اسپیشالایز گیر کردم با یه دونه ترک، بعد آخرام اسپیشالایزر رو برداشتم. جفتشم خفنه. آره بعد مثلا خیلی جالب بود. بعد مثلا برای من مثلا پروسه خرید دوچرخه مثلا 3 هفته یه ماه طول کشید. باز خوبه بابا، من میشناسم 6 ماه هنوز بعد داخل میخواستم سری چون اونجا تایمت هم میره. بعد مثلا یکی مثلا دوستم مثلا میرفت رندوم مثلا تو مغازه یه دونه ور میداشت. نه مهمه. من اینجوری هم که چه جوری همینجوری ورداشتی. بعد مثلا یارم گفت دوچرخه، مثلا میگفتش که آقا مثلا دوچرخه اون $100 رو بده. من اینجوری دوچرخه زیر $2000 فکر نکنم دوچرخه دیگه نیست. بعد دوچرخه چیز خفنیه، ملت فکر می‌کنن دوچرخه مثلا چیز دوچرخه. دوچرخه بچگیمون با الان دوچرخه چیز خفنیه واقعا، یعنی به نظر از پول ماشین میتونی راجعش هزینه بکنی و بعدش هم که میری تو دنیاش اصلا میبینی که اوه مثلا ماونتین بایکینگ و اینا ملت میندازن عقب همونجا عوض میکنن لاستیکو، اصلا یه دنیای خیلی خاص دیگه داره. یه دونه این تجربه رو من خودم داشتم شخصا که خواستم دوچرخه بگیرم، تازه خیلی طول کشید و نمی‌دونستی اصلا کجا شروع باید بکنی و اصلا چی می‌خوای چه جوری می‌خوای بگیری. بعد یوتیوب ویدیوها رو باید بری بخونی. یعنی من هر بار خودم مثلا می‌خواستم یه بار مثلا یه دوچرخه بگیرم، چون یه دونه پستای منو خونده بودی الان. آره و خودم اتفاقا ولی من اینجوری این ریسرچ رو تو الان تو باید سامرایز کنی بنویسی. چون مثلا من می‌خواستم هدفون بگیرم، مثلا من 20 تا هدفون خریدم تا یه هدفون انتخاب کردم. خیلی مهمه دیگه، به خصوص حالا نو میری مغازه‌دار با توجه به اون چیزی که داره باز به تو میگه، ولی حالا بعضیاشون هم درست راهنمایی میکنن. حالا این تجربه‌ای که من کسب کردم، خب من الان از وقتی شروع کردم سفیر برند اسکات بودم، یه برند دوچرخه است تو ایران که حدود 1 قرنم هست داره کار میکنه. من خب سفیر اسکات هم باشون همکاری دارم و تو خیلی از سه‌شنبه‌های بدون خودرو هم اومدن مثلا یه سری کارا هم برای بچه‌ها کردن، تعمیرات و فلان و اینا. و خب اونا مثلا من اینجوری بودم که هر کی دوچرخه می‌خواست بخره من بهش مشاوره میدادم تو دایرکت چی می‌خوای، آخرش به طرف میگم این مدل‌ها هست با این قیمتو، اول نیازت چیه، می‌خوای تو شهر باشی تو کوهستان باشی، بودجت چقدره، نمیدونم لوازم روش مثلا شیمانو خب ردمندیش این هم است، تو مثلا اینا خوباشن، تو کدومو می‌خوای دیگه، هر چقدر پول بدی همون قدم آش می‌خوری. و حالا اصلا علاقه‌مندی چیه، یکی می‌خواد باش بره مثلا سایکل توریست باشه، نمیدونم فقط باش بره شهرهای مختلف، خب باید سبک باشه، قابلیت نصب خورجین روش داشته باشه. یکی میخواد شهری رکاب بزنه که با تهران هم حالا اون شهر حساب نمیشه، به نظرم تو تهران هم باید دوچرخه کوهستان سوار شی، چون کورسی واقعا با این همه دست انداز و آسفالت و اینا یکم سخته دیگه. راهنمایی اینجوری میدادم و این خودش خب هی به تجربه خود منم روز به روز اضافه میکرد. برای همین گفتم تو مونوپی دسته 2 ما بتونیم یه راهنمای جامع آموزش خرید دسته 2 داشته باشیم. حالا مثلا لوازم اسکی میتونه باشه، چادر مثلا کیسه خواب چه میدونه این کیسه خواب بخره یا اون مثلا دما رو کدومش کامفورتش مثلا واسش اوکیه، نمیدونم چادره چه فرقی این با اون داره، یه سری ویژگی‌ها بذاریم که حالا اینا هنوز روش کار میشه. یعنی هنوز اون یا کیسای خیلی عجیب‌تر بهت بگم، مثلا
من این اواخر کایت سرفینگ رو پیکاپ کردم، دارم اونو یاد میگیرم. بعد کایت سرفینگ سخته. خیلی سخته، یعنی خیلی سخت که همه ورزش‌ها تقریبا اینجوری که وقتی دیگه یادش گرفتی مثل رانندگی میشه. یعنی ولی اولش اینجوری که کلی تکنیک تا بشینه. آره. بعد کایت سرفینگ یه نکته که داره اینطوری که تو توی بعد ورزش گرونیه، یعنی بخوای اکویپمنت تو بخری فقط کایت $1000 و نمیدونم بقیه بخوای مثلا هارنس تو بخری و اینا خیلی مثلا فکر کنم یه دونه ست بخوای بگیری $6,000 برات تموم میشه. تازه $6,000 هزینه کردی، بستگی به روز و وزنش باد سایز کایت رو عوض کنی. واسه این ملت کایت تعداد مختلف دارن و بعدش هم برای کسی که تازه داره یاد میگیره اصلا خریدنش زیاده. اول باید برید دسته 2 شو بگیری، دوچرخه حتی باید برید دسته 2 بگیری. یعنی به جای که دوچرخه نوی ارزون بگیری، دوچرخه خفن دسته 2 بگیری خیلی بهتره. من خودم برای همه دوستان میرم اصلا دسته 2 خوب میگیرم و در حد نو. آره و به نظر من مثلا الان یه ایده که الان اومد تو ذهنم که حالا 100% ایده‌هاشو خودتون داری، ولی مثلا مونوپی میتونه حالت ویزارد توری داشته باشه پروسسش، یعنی با سوال کردن تو فیلترینگش بکنی برش پیج، یعنی به جای که شبیه آنلاین شاپینگ باشه که بری براوز بکنی، طرف میزنه من اینو میخوام اونو میخوام، تهش میرسی چی میخواد، میگه حالا با توجه به اینا تو سایت ما الان هست، میتونی بری به طرف زنگ بزنی بگیری. آره. یعنی من نظرم این نبود که فقط یه دسته 2 ساده باشه، یه دسته 2 حرفه‌ای باشه حداقل تو این فیلد که انقدر انتخاب سخته، بالاخره طرفم مینیمم باید شبیه کانسیرج، یعنی بیا به من بگو چی میخوای اینو بهت بدم، نه که خودت بیای براوز بکنی دوباره بیشتر گم و گورم بشی. دقیقاً. به خصوص تو دوچرخه و چیزایی که خیلی قطعات و نمیدونم چیزای تخصصی توش بیشتره دیگه. اسمش از کجا اومده مونوپی؟ من اسم خودم مهشاد هپی مون، مونوپی رو یه ادغام برعکسی کردم، یعنی خیلی دوست داشتم این چیز گنگی باشه، دوست نداشتم خیلی اسم مستقیمی باشه. monopi.ir آره دات کامش هم هست ولی حالا دات های آر شده. ولی فکر نکنم monopi.com، من فکر کنم یه بار گوگل کردم به انگلیسی فکر میکنم اصلا هنوز این کار نکردم که دات کام بیاد رو دات های آر، ولی فکر نکنم اصلا دومینش رو بتونید بگیرید. مونوپی گرفتم. داری دات کامشو؟ اوکی 2 سال پیش خریدم. خوبه پس، چون اصلا 4 حرفی هم خیلی سخته، MONOP 4 حرفی نیست ولی سخته. ولی جالبه، من خودم فکر کنم اسمش از اینا باشه که نچرخه، ولی دیدم همه بهش عادت کردن چون فارسیش شبیه مونوپولیه. آره. تو ذهن میشینه. مثلا گوگل که میکنی مونوپولی چیست؟ اول مونوپولی چیست؟ هنوز ما کارهای سئوشو جدی شروع نکردیم. میگم کلا ما 3 هفته است اینو لانچ کردیم. اصلا به خاطر این لانچش کردیم که من می‌خواستم چالش 13 روز عیدو توش بزنم دیگه. گفتم آقا از پیج مهشاد بوده از خدافظی کنین، من دیگه چالشامو ببرم مثلا تو پلتفرممون. به خاطر اون زود رونمایی کردیم، اگر نه هنوز زود بود، براش خیلی کوچولوه هنوز، چون همه اون کارهایی که میخوام بکنم تازه الان تو کار داریم نیرو میگیریم، مثلا حالا یه ذره کمک بکنن و اینا، یه سری کارآموز داریم ترین نیرو میکنیم. چجوری داری میگیری؟ پول از کجا الان آوردی؟ تمام سوال اینه. ببین اصلا هیچ پولی توش نیست. من با یه نفر تو قسمت تک شریک شدم و تمام این کارهای حالا پلتفرم و اون گروه داره انجام میده برای من. و اونا از کجا دارن؟ اونا یه شرکتن. اوکی، پس فعلا در حال حاضر همه با سهام، با استایل سهام داریم با هم کار میکنن. یعنی 2 نفر در واقع پشت این داستان هستش. ولی خب ایدهشو من داشتم، توانایی و تخصصشو تیم اونا داشت. قطعا خب من که نمیتونم همچین چیزی، اصلا سوادشو ندارم بخوام بیارم بالا. برای همین چی داشتم؟ در مورد نیروی انسانیش من تو پیج خودم استوری گذاشتم، گفتم من میخوام، خب خیلی ها تو این چند سال که من دنبال میکنم، خیلی من قبل از این یه استودیو زدم به اسم ویندو استودیو که کار تولید محتوا بکنه برای پیج اینستاگرامی. حالا یه عکاس فیلم بردار توش بود، چند نفر واسه سرچ محتوا و این چیزا مثلا براشون پکیج پست و استوری درست میکردیم، هزینه‌شو ماهانه میگرفتیم. پارسال 6 ماه من این کارو کردم. بعد دیدم که درآمدش نسبت به اون سر و کله‌ای که بعد به مشتری بزنی بهش بگی آقا مثلا پست تو اینجوری بذار، اینجوری بنویس، هشتگ تو اینجوری بذار. خب من خیلی دوره‌های آموزش اینستاگرام خودم رفتم و مثلا هر جام رفتم بهم بعدش زنگ زدن گفتن لطفاً شما بیاین اینجا تدریس کنین. انقدر که تجربی یه سری چیزا رو یاد، خیلی خورم تو اینستاگرام. این تمام الگوریتماشو میاد بیرون. من تا 4 صبح میشم سرچ میکنم ببینم چی شده، الان چیکار کنیم، چی وایرال میشه، چند ثانیه خوبه، 2 ثانیه اول چیکار میکنه. اصلا خیلی دوست دارم این چیزا رو، از اولش هم عشق این چیزا بودم. بعد هی دورهای دیجیتال مارکتینگ رفتم، مثلا سازمان مدیریت صنعتی استادش 2 جلسه آخر راجع به اینستاگرام بود، میگفت شما یه پاورپوینت درست کن بیا شما آموزش بده این قسمتو، چون تجربه‌ام تو این قضیه خیلی قویه. بعد دیگه
چیه ولی سوراخ بازی چیه خدایی؟ خیلی زیاده، خیلی. ببین اگه چیز واضحی بود که اینستاگرام قشنگ مینوشت میداد بیرون، همه انجامش بدن دیگه. خودش نمیگه، تو باید انگار هر کی راه خودشو باید پیدا بکنه. آزمون خطا باید بکنی، ولی یه سری چیزا واقعا چارچوبای اصلیشه دیگه. یه سری کارا نباید بکنی، یه سری هشتگ‌ها بندد نباید استفاده کنی. خود هشتگ گذاری اصلا یه شغله تو بعضی از کشورها. ولی همین میخوام بگم بازی توی اینستاگرام، یعنی این همه زمان و انرژی بذاری که یعنی متریک موفقیتش اکسپوژر و فالوور اضافه شدنه. چون اگه قرار باشه پول که بعد حالا بری خودت اسپانسر برای تبلیغات بگیری، یعنی هیچ هدف دیگه جز این که فقط گرو بکنه نداری. مثلا تو یوتیوب تو میتونی بگی که مصادف با بزرگ شدن من شنیدم داره رو ویدیوهاش یه پلتفرم مثل یوتیوب میذاره، مثلا از سال دیگه اومدش مثلا ویدیو ثانیه‌ای به اون فرد پول بگیره. ولی ما باز تحریمیم قطعا شامل حال ایران نمیشه، چون همین الانش من میخوام پروموشن استفاده کنم، پستم پروموت بشه، اصلا ریژن ایران نیست تو لیستش. بخوای انتخاب کنی که مخاطب ایرانی این تبلیغ تو ببینه، مثلا میتونی ترکیه و دبی و اطرافو بزنی، ایرانیای مقیم اونجا پست تو رو ببینن. از اون ورم میاد محدود میکنه اونایی که استفاده نمیکنن و هی اذیتشون میکنه. میگه آقا من یه پلتفرم گذاشتم ازش پول درارم، بعد این همه سال تو پول نمیدی، منم مثلا پستتو به همه نشون نمیدم. خیلی الگوریتم داره دیگه، مثلا برمی‌داره اول به 10% مخاطبات نشون میده، اگه همشون اینگیج کنن میبره به 10% بعدی نشون میده. نمیدونم خود هشتگ گذاری انگلیسی و فارسیش اصلا کلی چارچوب و قانون داره، سعودی نزولی بنویسی، اون کای فالوینگش متناسب باشه با تعداد فالوور پیج خودت. همه اینا باعث میشه که به وایرال شدن یه پست کمک بکنه. خیلی نکته ها هست دیگه. حالا من مثلا اینا رو تو شرکت خودم بچه‌ها رو ترین کردم انجام میدادیم و اینو، بعد دیدم بعد 6 ماه مثلا اینم باز اون کاری نیست که من خواهم. یعنی من هیچ وقت ترس این که ول کنم و همه بگم وای تو این همه سال دیگه مدیر مالی شدی میخوای این درآمد پوزیشن رو ول کنی بری مثلا تو کوه کمر مثلا استوری بذاری، نمیدونم حالا این شرکت رو زدی به این خوبی 6 تا نیرو داری بمون دیگه، مثلا همه میخوام به تو بگن نکن چون خودشون میترسن. ولی من مثلا دنبال اینم که بالاخره به اون چیزی که منو راضی کنه دیگه. من خب یه آدم هایپری ام که اصلا احساس میکنم که اگه فکر میکنم از این بهتر میتونم باشم میرم توش و میگم باید بکنم این کارو. برای همین ترسی از این که حالا این کارو نصف ول کنم برم به خاطر اینکه بقیه بگن مهشا تو هیچ کار نمیمونه رو اصلا ندارم، به خاطر اینکه به توانایی خودم ایمان دارم. بالاخره میدم یه روزی اون جرقه به وجود میاد، یه جایی بالاخره کار اوکی میشه. چون مثلا من میدیدم به مشتری پکیج دارم میدم، تولید محتواشو انجام میدم، فیلم برداری، عکاسی، دردسر، ادیت، سلیقه‌های مختلف، و بهش میگم این کارو کن، مثلا یه فیلتر میزد رو عکس میذاشت تو اینستاگرام. میگم بابا ما اینو ادیت کردیم فلان. میدیدم سر و کله زدن با آدما به اون پولی که تهش واسه من بعد کسر اجاره و حقوق پرسنل میمونه نمیصرفه. برای همین دیدم گفتم مثلا میشینم یه پست تو پیج خودم میذارم، خانم خودم پولشو میگم، چه کاری انقدر مثلا خودم اذیت. منم همینی دیگه. منم هر موقع مثلا یکی از مشکلات بزرگ حتی این که داریم راجعش صحبت میکنیم یکم فولم هستا، یعنی ما باید آخرش یاد بگیریم دلگیت بکنیم. خب یعنی تا نکنیم اون وقت نمیتونیم خودمون رو اسکیل کنیم و بیشتر از کاری که داریم میکنیم بشیم. یعنی تو یا باید وقت بذاری ویدیوهاتو ادیت بکنی، یا باید وقت بذاری یکی ویدیوهاتو ادیت کنی به دوره کارهای دیگه بکنی، اکسپاند کنی بیزنس تو. ولی منم این مشکل رو دارم، یعنی معمولا آدمایی که یه مقداری ببین ایدئال یا شاید مثلا کریتیویتی برای یه سری مهمه برای یه سری مهم نیست، میدونی. یعنی من دیدم برای یه سری افراد مهم نیست. یعنی مثلا اینطوریه که حالا مثلا یه کم این هیو عکست و رنگ برایتنسش بالاتره، حالا کی میفهمه اصلا. من نمیدونم شاید تو نمیفهمی ولی من فکر میکنم بقیه هم بفهمن، میدونی. و حالا من خودم با یه سری مقایسه نمیکنم که یه سری مطالبی دارن که جامعه ما کلا بحث بیوتی و نمیدونم لباس و استایل و اینا براشون خیلی پررنگ‌تر از استارتاپ و ورزش و شاید این چیزا باشه. چرا اینقدر زردیم؟ همون نمیدونم متاسفانه. یعنی مخاطبای من 4 ساله دارم کار میکنم، یعنی مطلبایی که تو این حوزه گذاشتم چیزاییه که واقعا بری سرچ کنی تو آپارات. مثلا من خودم آموزش پنچرگیری دوچرخه 4 سال پیش ویدیوشو گرفتم، تمام پسرای دوچرخه سوار مثلا زیرش کامنتای هرستران و منفی و یعنی اصلا حتی نمیذارن تو به عنوان یه دختر مثلا بیای مثلا 4 تا کار بکنی، مثلا آموزش تعویض دنده دوچرخه سواری فلان. یه سری کارا کردم که هیچ اون موقع نمیکرد. همه تهشونه که یه عکس از خودشون بگیرن زیرش کپشن احساسی بنویسن مثلا پیجشون بیاد بالا. ولی من همش تو فضای آموزش بودم، این که یه دغدغه از یه تارگت مارکت مشخص رو رفع بکنه.
حالا به روش خودم دیگه سرچ میکردم، یوتیوب میکردم، آپلود میکردم، چکیدهشو خودم ویدیو درست میکردم، خودم ادیت میکردم، میذاشتم. کلی هم دوره‌های ادیت و فلان و فیلم برداری با موبایل و یعنی تو هیته کاری خودم خیلی دوره‌های مختلفم گذروندم. من چیزی که دوست دارم میگم، اما اولش هم گفتم، اینه که تو از ایده شروع نکردی بعد بری هزینه کنی، زمان بذاری ایده رو پیاده سازی بکنی بعد یهو ببینی کار نکرد. یعنی این همون بحث ولیدیشن رو اول از کامیونیتی، من از فشار کامیونیتی به تشویق شدم که بیام یه ایده رو اجرا کنم. یعنی استارتاپ میتونه با یه پیج اینستاگرام زدن هم شروع بشه. دقیقاً. لزوما حتما نباید بری مثلا. آره اتفاقا من خیلی حالا پادکست‌های دیگه‌تون اولا که دمتون گرم، یعنی انقدر این پادکست تو این روزایی که من دارم شروع کردم واسه من چراغ راه شده. یعنی کجا من مثلا میتونستم حرفای مدیر عامل شیپور رو بشنوم، از دغدغه‌های نمیدونم الوپیک بشنوم. این خودش خیلی به من کمک کرد. یعنی قشنگ من گوش میدم میگم پس من این کارو نکنم، این کارو بکنم، و میدونم جو ناامیدی توش زیاده، میدونم ممکنه اصلا تهش داستانه، ولی همه هنوز دارم میکنم. آره به خاطر اینکه انسان به امید زنده است. اصلا تو نمیتونی بگی آقا نکنین ایران. اصلا من مخالفم که بیای وایب منفی بدی و مثلا بگی نمیشه. بالاخره تلاش تو باید بکنی. شاید اونجوری که تو فکر می‌کنی نمیشه، ولی بالاخره همون الوپی که الان موفق از نظر من، شاید خیلی اذیت شدن یا خیلی صد راهشون شدن، هزار جوره مثلا تحریم و همه چی، ولی بالاخره بازم موفقه. ببین یه نکته که وجود داره اینطوریه که معلومه که موفقن. اونایی هم که میان شت میدن میگن اینا دیگه شکست خوردن یا ریحون و اینا مثلا شکست خوردن و اینا، چند تا چیزو نمیفهمن. من نکته‌ای که وجود داره یکیش اینطوریه که اولا خب هم الوپیک هست، هم سر پاس، هم ریحون مرد شده. بعد نکته دوم اینطوریه که کلمه اون برای تو موفقه. تو وقتی داری یه ایدت خیلی بزرگ گنده است، الوپیک گنده است، مرشاد پزشک و مهدی نایبی به یه چیز دیگه داشتن فکر می‌کردن. میدونی اونا بر ساز موفقیت اون با ساز موفقیت بقیه فرق میکنه. اون دنبال این بوده که ایرانو بگیره، بعد بره اطرافو بگیره، بعد بره تو هدف خودش اون حسا. آره اون اگه داره اون قرو میزنه، قر از سر اون قره اون اندازه 20 برنده آدمای دیگه است. قره اون اینه که من می‌خواستم مثلا کل میدلیست رو بگیرم. میدونی و چرا به خاطر شرایط مثلا جغرافیایی من حالا آره در اندازه خودم موفقم، در اندازه خودم دارم کارم میکنم، ولی من می‌خواستم برم گنده‌تر می‌خواستم فکر کنم. بعد هرسم می‌خوری آخه کشورهای اطرافو می‌بینید که تو همون زمان با تو شروع کردن. چون مثلا من می‌بینم دیگه مثلا گفتین ترکیه، آره واقعا داری گریه، همه زمان شروع کردن، همه با هم شروع کردن. بعد یارو دنیا رو یه در حد مثلا ببین آخه ما همش هم داریم فکر می‌کنیم در حد شرکت و در حد مثلا ایمپلویای خودمون و خودم یه پولی دارم، خودم یه خونه بخرم و یه ماشین. بابا می‌خوای یه اینداستری رو می‌خوای شیک اپ بکنی. من همینم. مثلا من میگم مثلا مونوپی رو در حد اینکه یه سایت دست دو اینا نمیرم. برای من یه پلتفرم برگزاری چالش و مسابقه است که اصلا اینجوری میبینمش که میتونه زمین رو نجات بده با 4 تا فرهنگ سازی ممتد. یعنی استمرار توی انجام یه کاری. ببین سال اولش خیلی من قبول نداشتن تا این دختره چی میگه اومده مثلا داره حرف میزنه. من پادکست خیلی جالبی الان اینو داری میگی، مثلا تو داری گوش میکنی، تو داری از بقیه داری مثلا یاد میگیری، بعد استارتاپ خودتو میزنی، بعد الان تو دوباره تو همین پادکستی، بعد دوباره این لوپه دوباره تکرار میشه. دقیقاً. و اصلا من خیلی خوشحال شدم که منو دعوت کردی، چون من هنوز برندم در حد برندهای دیگه که استارت زدن شروع به کار نکرده، ولی شاید مثلا تو فیلد استارتاپی نباشه، ولی از نظر بعد این که واقعا دوست دارم به بچهای نسل زد حداقل بگم با ایده‌هاتون رو به یه نقطه‌ای برسونیم. بالاخره اصلا یه سرمایه‌گذار شاید پیدا بشه براش، شاید بتونین کارتون رو بزرگتر بکنین. اینجوری نگاش نکنین که با اصلا قدمو بر نمیدارن، فکر می‌کنن نمیشه. این خیلی به نظر من چیز مهمیه که آدما بهش برسن، انجام بدن، یه حرکتی انجام بدن. تو این سایت پیج اینستاگرامت مثلا یا حالا کلا ذهنیتی خودت داری، تفکیک زن و مرد چجوریه؟ الان 55 45 خانم‌ها 5% بیشترن. فکر می‌کنید چرا مثلا؟ چون این داستانه الان حتی تو کل دنیا هم هست، حالا تو ایران که 100% بیشتره و اینا. ببین حقیقتی که بگم اولش که پیجمو زدم خب یه دختر بودم و مثلا 70% فالوورای من پسر بودن. ولی شروع کردم یه کارایی که همه بهش یه دغدغه‌ای براش داشتن، زن و مرد نمیشناخت، به مرور خانم‌ها بیشتر شدن. ولی اوایلش بیشتر، سال اول آقایونش بیشتر بودن. حالا همه میگفتن اینا دخترن و دخترها زودتر پیشرفت میکنن فلانن، ولی خدای کارایی که من کردم و کارای دخترونه‌ای نبوده. یعنی مثلا من نرفتم مزون مانتو معرفی کنم که من مثلا اومدم پنچرگیری دوچرخه یاد دادم. ببین این نکته‌ایه که
جردن پیترسن هم یه نفر خیلی راجع به این موضوع صحبت میکنه. مثلا کلا هم مثلا خود مثلا جردن پیترسن هم یکی از آرگومنت‌ها اینه که چرا اینقدر تمام فالوورای جردن پیترسن مثلا مردن و یه آرگومنت هم که وجود داره اون چون خیلی همه چی رو خیلی به صورت فکت و به صورت مثلا بیولوژی بدن نگاه میکنه و اینا همه بهش میپرن، ولی مثلا خب اینطوری که اصلا ما توی کره زمین توی جایی که هستیم مردها همیشه کسایی بودن که سنگین ترین کارا رو برداشتن، نوناورخونه بودن، نمیدونم مثلا تعمیرات اونا میکردن، جادار اونا میساختن، نمیدونم همه این تیپ کارا رو مثلا کار مرداست و معمولا خانم ها خیلی مثلا بیشتر توی دنیای دیگه ای هستن، میدونی بیشتر تو آدم ها چیز اصلا حالا مثالی که میزنه میگه مردها تینگز براشون خیلی باحال و حال میکنن با مثلا چیز و اشیا و کار و این داستانا، خانم‌ها با آدم‌ها و با شخصیت‌ها و با صحبت کردن. مثلا مثالش اینه که چرا مثلا زن‌ها بیشتر تو پرستاری هم مثلا تو کاری که تو ارتباط با بقیه داری، ولی مردها بیشتر با چیز میز و این وسیله و این دستگاه و اون و این کار میکنن و اینا. و به هر حال یه تفاوتی وجود داره به هر حال این قضیه. مثلا من خودم فالوورای دخترم خیلی فعال‌ترن، یه چیزی میذاری دایرکت کامنت لایک شیر فلان، تمام اکتایی که اینگیج پیجتون میبره بالا زیر سر دختراست. برای همین پیجایی که مخاطباشون دخترن بیشتر پیجای موفق ترین تا پیجایی که پسرا اکت نمیکنن. مثلا تو خود چقدر پیش میاد در روز زیر پست یکی یه کامنتی بذاری، نه تهش اینه که اسکرولینگ می‌کنی یه لایکی میزنی و اینجوریه. مثلا ریاکشن از نظر روانشناسی آقایون نسبت به خانوما خیلی پایین‌تره، دخترها بیشتر ریاکشن نشون میدن به محتوای تو. تایم استفاده از سوشال میدیا چقدره؟ 3 ساعت. اونم خب 2 تا پیج دیگه هم خودم هم مونوپیه، ولی کلا من خیلی منیج میکنم. یعنی مثلا از اینام که یه جا میرم موبایلمو قشنگ میذارم اون گوشه، مثلا دوستای دیگه میگم ما به خود ما که کارمون تو اینه اندازه شما توش نیستیم، مثلا چرا انقدر عادت دارین؟ من خدا رو شکر چون از اول با دسکتاپ کامپیوتر و لپتاپ و اینا بودم هیچ وقت به این من وصل نشدم. یعنی من این همیشه یه گوشه است، ولی مثلا لپتاپ، یعنی مثلا اگه بخوام اینستاگرامم چک کنم تو لپتاپم، رو گوشی من خیلی نیستم. و من خودم شخصیتم یه جوری که مثلا یه کرمی که دارم، مثلا اینباکسم تعداد شخصی پره نمیتونم مثلا بعد خالیش کنم و بخوام اینباکس زیرو طوری. آره دقیقاً. بعد مثلا بهم دایرکت میدن همون لحظه جواب میدم، مثلا طرفی که مرسی جواب دادی، مثلا باورم نمیشه یه بلاگر همون لحظه جواب منو بده. من میگم بقیه چیکار میکنن؟ به خودت دیگه مگه مثلا روزی چه میدونم رو هر استوریت هم 500 نفر یه چیزی بزنن دیگه تا شب میتونی هندلش کنی دیگه. تازه من 100 تا کارم دارم با هم میکنم، تولید محتوای خودمو دارم، هم مونوپیو دارم، هم دارم تیم میچینم. یعنی اصلا این منتظر گذاشتنه برای من بده و این یه پوینت مثبته واسه من که همه اینقدر حال میکنن که اینقدر مثلا اینو یه دوست سریع جوابشو میدم. دیروز میگم راجع به این ما خیلی حرف زدیم، یعنی توی یه پادکست قبلی ما صحبت کردیم راجع به این بین علما اختلاف دیگه، آیا باید مثلا اینقدر زمان گذاشت، آیا مثلا برات از نظر روانی مثلا اذیتت نمیکنه، آیا اون فشاری که مثلا بهت میاد که مثلا باید جواب بدی. ببین بستگی داره محتوا چی باشه. اگه محتوا مثلا مردم روش یه دغدغه اجتماعی و چه میدونم یه چیزی باشه که همه یه حسی ازش بگیرن، آره. ولی مثلا من خدا رو شکر کسایی که منو دنبال میکنن حالشون خوبه. مثلا من یه جا یه چیزی معرفی کنم میرن طرف زنگ میزنه میگه هر کی اومد شبیه خودته، من میشه همچین چیزی. مثلا همشون حالشون خوبه، شادن، با لباس ورزشی میان، یارو از 2 اومده با 2 چرخش اومده، ما یه جا واسه 2 چرخش مثلا باید پیدا کنیم. خیلی فرق داره که محتوا چیه. خب مخاطبت هم با توجه به محتوایی که میذاری بحث برانگیزه. مثلا اونی که میاد یه چیزی راجع به خیانت میذاره، خیانت خیلی بحث توشه، خیلی نسبیه همه چی توش، حرف توش زیاده، پس تو نمیتونی اونم دایرکت رو هندل کنی. ولی من که میام مثلا یه برنامه ورزشی میذارم بحثی توش میره انجام میده میاد، آره تارگت ها خیلی فرق داره با هم. بعد کلا مثلا سنت از 30 و اینا که میزنه بالا دیگه، مثلا اون دوستا و رفیقای بچگی دیگه تو خیلی با مغز آدما و با اون پشن، یعنی تو دیگه دوستی‌ها دور اکتیویتیه نه دور آدمه. آره دقیقاً. میدونی تو تا قبل با هم بریم یه کاری بکنیم. آره با هم بریم یه کاری بکنیم، یعنی بیشتر یه آتیشی روشنه. اکثر میتینگام همینه، مثلا یه برنامه ورزشی حالا توش 4 تا حرف هم میزنیم. اینجوری نیست که صرف هم بریم بشینیم فقط یه حرفی زده باشیم.
حالا الان مونوپی توی چه استیجیه؟ اولا چند وقت شروع شده استارتش خورده؟ مونوپی از هفته آخر اسفند شروع شد که دیگه کوچولوئه هنوز. آره خیلی ببین ایدهش خب مثلا رو خود پلتفرمه یه 6 ماهی داشتیم کار میکردیم، ولی اینکه چیا توش باشه من خیلی تصمیمم اینه که ذره ذره رونمایی بشه هر چیزی چیه و نه یا من یه سایت بذارم بالا. بذار اصلا قبل از این یه چیزی بگم راجع به این. داشتیم راجع به برندا میگفتیم، مثلا همین دیجیکالا رو یه بار من باشون همکاری کردم قبل از استوری کردم، همه اومدن دایرکت دادن وای تو رو خود دیجیکالا رو معرفی نکن و اینا، مثلا نمیدونم قیمتشون همه جا گرونتره، میفرسته یه چیز دیگه از فلانه بساره. من همینجا از همین تریبون میخوام به این آدما بگم که بابا چرا اینجوری میکنه. حالا آره چرا دیجیکالا خیلی کارش سخته بابا. فکر کن آمازون با اون گندگیش از کوچیک‌ترین چیز از چی شروع کرده رسیده. کافیه یه بار یه بیزنس راه بندازن با 4 نفر کار بکنن. ببین آمازون چند سال شد آمازون و آمازون چیکار کرد، از کجا شروع کرد، یه بک‌گراند بخونین بعد بیاین مثلا ایراد بگیم. بابا طرف میدونی چه بار مسئولیتی رو دوشه، مثلا تو با 4 نفر مدیر عامل اون مجموعه است، مثلا دارن چه تیم اپی میکنن، چه چالنجایی دارن، چه بدبختیایی دارن میکشن. چون من مثلا یه ذره با بچه‌هاشون کانکتم میفهمن، دارن انبار میگیرن اونو اینجوری میکنن، بالاخره این آزمون و خطای 10 ساله داره کار میکنه. تو باید فرصت بدی به استارتاپ و اگه نگرش ما این باشه هیچ استارتاپی بالا نمیاد. تو نمیتونی ایدئالگرا باشی انتظار مثلا یه پلتفرم خفن رو تو ایران داشته باشی در عرض مثلا یه تایم کم و فرصت بدی. اگه اینجوری باشیم باعث میشیم اون آدمایی که ایده دارن اصلا واقعا امیدشون کورشو ادامه ندن دیگه. همشون یه سری آدم ناامید میشن که میگن چرا ایران میرم فلانجا مثلا استارتاپ هم. داش من بهتون مثلا به رفیقم میگم کلیدو بیار بالا، نمیتونی 3 بار میخوری زمین. بعد تو واسه من آره منم هر موقع من این دوستم این نگاه رو یه ذره آدمم واسه نگاه سازنده باشه. اگرم فیدبکی داری مثلا نکنین مودم شده دیگه، چون اتنشن میگیره، میدونی اتنشن میگیره، هم شیر میکنن و منم مثلا اینکه اسنپ فود بنده خدا غذا رو مثلا دیو کمپین مثلا نه اسنپ فود، مثلا طرف مسابقه گذاشته تو کیش، حالا خط پایانش آدما 2 دسته شدن، نه مثلا یه سری رفتن چپ یه سری راست، به خاطر اینکه حالا شاید یه فلگی اونجا درست نذاشته بودن. BBC من و تو همه اینا که دنبال کوبیدن ایرانن اینو گذاشتن وایرال شد در حد میلیونی. بابا مگه مثلا برگزار کننده این یه آدم معمولی بوده، شما به جای که حمایت کنی مثلا دنبال اینم بکوبن فقط. من مثلا دوستم نگاهای ذره فرق کنه، یه ذره سازندگی. ولی اون بیزنس اونه، میدونی چی میگم، یعنی اون بیزینس کارش اینه که آره اگه سوتی ندی اونم برنامه نداره شب، میدونی. تو الان ببین مردم باید آگاه تر از این رفتار کنن. به نظر من مردم باید بیزی تر باشن تو زندگی. یه مقدار بیکارن. آره اینا مشکل بیکاریه واقعا. بعد من واقعا نمیدونم، خودم اصلا وقت نمیکنم بشینم استوریای دوستامو نگاه کنم. مثلا همین تو ندیدی من اینو گذاشتم این اینجوری شد، میگم به خدا من فقط میام. آره بعد همون بای دیفالت میگن اینجوری که همه فکر کنن تو میدونی اون نوع مثلا اینجوری چهار راجع چی صحبت می‌کنی. من خودم مثلا خیلی از استوریایی که مثلا استوری من مثلا تگ شدم توی مثلا طبقه 16 یا میرم تو مثلا 5 دیز اگو اینجوریه که ای بابا اینو ندیدم و اولش ملت مثلا میگن آقا نمیدونم تو خوب گفتی یا بد گفتی، ولی هر چی گفتی دمت گرم. بعد دیگه این حالا اینو دوست داشتم که حتما بگم در مورد مونوپی هم که ما زود آوردیمش بالا به خاطر اینکه دوست داشتم اولین چالششو با اولین روز عید شروع بتونیم بکنیم و خودم طراحی چالششو کردم رو حساب تجربه که داشتم. ما دسته 2 رو آوردیم بالا، بعدم استقبال نشد، یعنی یه سری کالا گذاشتن و اینا هنوز پیارمون راه نیفتاده که ببینیم واقعا چقدر حالا منتج به خرید شده این داستان، اصلا کسی هم خریده اینا. ولی اوپن مارکت درست کردین، یعنی بله. فکر نمی‌کنی حالا با توجه به این داستانی که داری و برای شروع، چون کاری که میخوام بهت بگم اسکیلبل نیست، یعنی نمیتونی اینو ادامه بدی، ولی کلا اصلا یکی از پاتک‌های استارتاپ زدن اینه که میگن do the things that do not scale. یه مقاله خیلی معروف هم پال گرام راجبش نوشته که یکی از اشتباهاتی که خیلی از استارتاپ‌ها اولش میان میکنن اینه که خیلی از همون اول شروع میکنن برای 1 میلیون نفر طراحی کردن و همه چی اتومیتد و همه چی افیشنت و اینا و تو فیدبک نمیتونی بگیری اصلا. یعنی تو اصلا یه سری کارا رو بکن، شاید مثلا خودت باید بری دونه دونه مثلا ساعت رو نگاه کنی بگیری، خودت بیای ریویوشو براش بنویسی، خودت بیا بگی برای این خوبه، خودت هم مثلا تایید صلاحیت کنی، خودت هم بفروشی. یعنی مثلا شاید مثلا برای 1 سال اول مثال میزنم کاری که اسکیلبل نیست رو باید بکنی، میدونی، تا این اعتماده به وجود بیاد، تا این حالا ما میگم همون داستان خرید دسته 2 مشاوره تلفنی این چیزا رو می‌خوایم اضافه بکنیم. یعنی
موقعیتی باید به دیوار داشته باشی. یه کاری که دیوار نمی‌کنه، تو اگه نیش رفتی پس تو باید فوکست رو این بیشتر باشه، پس تو باید تایمت رو این بیشتر باشه. 100%. ولی خب اینم بگم که میگم دست دوه خیلی تارگت من نیستش، بیشتر من دنبال همون برگزاری چالش و مسابقه هستم، چون که چالش یه چیزیه که من دیگه از سه‌شنبه‌ای بدون خودرو تا دوندش و ترک سیگار، پیاده روی تا دویدن گذاشتم و خیلی استقبال شده و احساس میکنم که خب تو این بیشتر آدم حال آخه ترس داره مهشاد. مثلا من دارم فکر میکنم و برای من اتفاق افتاده، یعنی مثلا تو الان یه چالش دوندگی میذاری و یه نفری که خیلی وقت منتظر یه همچین تلنگاری بوده شروع میکنه بیاد، بعد هیچ ایده‌ای نداره اصلا چجوری باید شواب بکنه، بعد یهو میاد مثلا همه لباسش فرق میکنه، وسیله هاشو نداره، اونو نداره، اینو نداره، میدونی، یعنی یه ترسی همیشه هم تو همه اینا رو میذاری. آیس بریکینگ دارن ملت. به مثلا من 13 روز عید و حالا اون دسته دویی که هست و مثلا یه قسمتم داره دیوار مهربانی که مثلا کانسپت دیوار مهربانی ورزشی رو دوست داشتم فیزیکالی بشه، یه جای تهران پیادهش کرد. ولی خب باید یکی باشه که 24 اونجا مراقب باشه کسی الکی دزدی نیاد برداره، واقعا نیاز داشته باشه. و اینو گذاشتم تو مونوپی و مثلا حالا همه چیزای ورزشی که آدما استفاده میکنن پر چیز ترینش همین بود، مثلا زود برمی داشتن و اینا. یعنی خودم توش 5 تا آیتم گذاشتم، 5 تاش تو 2 روز رفت که مثلا رایگان باشه. دیوار مهربانیه دیگه، مثلا من کتونیمو نمیپوشم، گذاشتم اونجا مجانیه که بیاد برداره. توش مثلا چیزای بامزه که حالا ایده های خودم بوده، مخاطبامو دوست داشتم باش مثلا حال میکنن، میدونم میخواستن و اینا رو گذاشتم. ولی اون ساید قضیه است. در واقع ما یه پلتفرم برگزاری چالش رو روی دادیم که این چالش ها کاملا توضیح داده میشه که چه جوریه. یعنی من حتی برنامه گرم کردن، سرد کردن براشون میذارم. مثلا الان چالش 13 روز ما، روز اولش پیاده روی و دویدن بود، روز دومش دوچرخه سواری بود. تو پیاده روی دویدن من مثلا پوزچر درست دویدن رو گذاشتم، 5 دقیقه گرم میکنی، آخرش با کششی بدنتو سرد میکنی. حالا مثلا کم کم اون آموزشایی که تو پیجم بوده میاد اینور که حالا اصلا لباس درست چیه، اصلا حالا برای تهیه کردنش مثلا من پست داشتم چه کفشی بخریم، از کجا بخریم، اون که مثلا انحراف داره پاش، صاف کفش، تمام این آموزش‌ها تو این پلتفرم قطعا میادش. و مثلا پیاده روی روز اول هم واسه مبتدی داشت هم حرفه‌ای، اونی که یه ذره بدنش آمادگی بیشتری داره میتونه یه راست بدوه، اونی که اولین بارش فقط بره یه پیاده روی بکنه. مثلا خیلی‌ها تو شهرهای مثلا شهرکل با مامان بزرگشون میرفتن اینا عید انجام میدادن. و روز دومش دوچرخه سواری بود که من دوباره گذاشتم از مبدا به مقصد، دوباره با یه کافه که مثلا من روز دومه اصلا فکر نمی‌کردم کسی بیاد، 70 نفر اومدن که اصلا باز رکاب زدیم و یه بازی کردیم و به 2 نفر جایزه دادیم و از این حرفا. روز سومش مثلا مدیتیشن بود، مثلا با یه پیجی به اسم یوگی بش من لایو مدیتیشن گذاشتم. روز چهارمش مثلا کششی و یوگی بش دیگه دوست من خیلی باورم نمیشه که الان ایرانه و تبدیل شد. مثلا من 10-15 سال پیش میشناختمش تورنتو، ولی مثل ایرانن الان که آمریکاست. الان پس ایران نیست. پس تو رو چه حسابی میگید با یوگی بش کشتی؟ لایو گذاشتم. لایو گذاشت. آره. اوکی. اتفاقا تو روز اولی هم بود که بعد از مدت‌ها رفته تو خانواده‌اش، ببینه خیلی هم لطف کرد با این کارش. بعد مثلا با آیلین که سفیر آدیداس تو دبی لایو قدرتی گذاشتیم، نمیدونم پس فرش با باشگاه پاد مثلا کششی گذاشتیم، دوباره دوچرخه تکرار، کوهنوردی، مسیرهای پیشنهادی، شیب مسیر، نمیدونم چیزی که باید همراهت باشه، همه اینا رو مثلا انگار یکی که از صفر داره با تو شروع میکنه دیگه. این کارا رو نمی‌کنی، این آدیو رو خیلی کار باحال. ببین من اصلا 2 تا چیز حس می‌کنم تو خیلی باحال. من اینو تازه فهمیدم، خیلی چیزا باحاله. یه دونه هم مدیتیشن، ولی مثل مدیتیشن با چند نفر گفتن هست، ولی مدیتیشن حالا یه سری پادکست هست باش گوش میدن و انجام میدن، ولی این خیلی باحاله. آره اون خیلی باحاله، این رانینگ خیلی باحاله. خیلی چیز باحاله. بعد خوبم میتونی دیتا هم کالکت کنی، ببینی کی پا میشن که خیلی، یعنی خیلی کارا میتونی خیلی باحال بود، خوشم اومد اصلا. بعد اتومیتد هم هست، بعد اپ سابسکریپشنی هم میتونه راحت باشه، بعد باحال هم هست، بعد آدمای بعد خیلی جالبه. آخه مثلا فقط هم اینجوری نیست، یعنی هم به انگیزه میده، هم داره رات میندازه، هم اونجا 2-3 تا بحث آموزش. یعنی ببین نکته عوض کردن میدیوم است. میدیومای ما داره عوض میشه. شاید قبلا مثلا بعد برای اینکه یاد بگیری راجع به این چیزا باید کتاب برمی داشتی میخوندی، تکست، یا فقط یه مربی به یاد میداد.
مربی هم نمیتونست پاد بدوی آخه، میدونی. بعد یواش یواش عوض شد، مثلا تبدیل شد به مثلا شاید به صورت مثلا تصویری و ویدیویی تو یوتیوب یه نفر داشتیم، بعد شاید مثلا مربی شد. الان دیگه به نظرم مکسیمم اینتراکتیویتیه، یعنی تو گوشت، همراه باهات، حتی بخوای بعدن اسکیلش هم بکنی وایتال ساین ها رو اینا هم داری و تمام چیز قلب یارو هم میدونی بتونی بفهمی. و بعد دیگه حالا بخوای یکم بری نکست لول بتونی بری رو اسپاتیفای واسه و بعد بر اساس تپش قلب و هارت ریت و اینا ببری مثلا چه میدونم بیت آهنگ رو بری بالاتر، چون این اتفاقا میفته. و چون مثلا نایکی صدای از آهنگ پشت جدا بود، یعنی مربی که حرف میزد آهنگ بر اساس تپش قلبت بیت پر سکندش که میرفت بالاتر، اونم بیت آهنگو میبرد بالاتر و آهنگت هم میرفت بالاتر. بعد خیلی اتفاقای خیلی خفن میافتاد. و بعد خب یه حالت سوشال تور هم داشت. فکر کنم تو استراوا مثلا گروپ داشته باشه. آره استراوا هم همین جوریه، مثل اینستاگرامه ولی حالا ورزشی، روت داره، نمیدونم خیلی چیزای دیگه داره، ولی تقریبا تو اون عکس و کامنت و همه چی هست. یا حتی برای دوچرخه سواری مثلا. حالا من خودم آدمیم که هیچ وقت موقع ورزش هیچ هدفونی نمیذارم، یعنی اصلا اهل موزیک گوش دادن هی نشستم، به خاطر اینکه همش تو محیطای دویدم که باید حواست جمع باشه یکی نزنه بهت یا مثلا یه اتفاقی برات نیفته، همیشه باید هوشیار باشی. یعنی خب میتونی مثلا با این ایرپادا میتونی میکروفونشو آن کنی، خب صدای چیزو میگیری، دمم گرم، صدای اطراف هم میگیره. جالبه. حالا ولی میگم کلا کانسپتش خیلی باحاله واسه اینکه آدم روش کار کنه، ولی چیز سختی هم هست. و یک سری کار باحال مثلا ما این اواخر کردیم، مثلا ما دوچرخه سواری که میرفتیم دنبال این بودیم که دیگه وقتی داری میری و اینا اصلا نمیتونی حرف بزنی و اینا دیگه. آره. بعد یه اپی پیدا کردیم که مثلا میتونستیم با هم دیگه حرف بزنیم، هدفون که تو گوشمون بود میتونستیم با هم صحبت هم بکنیم، حالت مثلا تاکی واکی توری. اصلا خود چیز داره دیگه، مثلا خود اپل واچ و آیفون و اینا واکی تاکی داره، میدونی. ولی یه اپی هم یادم نیست، باید نگاه کنم پیداش کنم بهت میگم، که اصلا میکروفونت بازه و هر موقع حرف میزنی و خیلی خوب بود. یعنی مثلا من جلوم بود اینجوری بود که اصولی یواشتر بود. من همه سوالام دوستان چقدر خوبه، اینا رو باید حتما من آره خیلی بگم خیلی کار اینتراکتیو میشه کرد و اتفاقا برای ایران هم به نظرم خیلی جالبه. آره دیگه ما کلا خیلی ایده ها هست که اصلا فقط باید یه گروهی بشین تو ایران اجراش کنه. آره. چیزا رو ما ندونیم که بقیه جا داره اجرا میشه. خیلی چیز جالبیه این. اولین قضیه اصلا همینه دیگه، میدونی اولین قضیه اینه که اصلا بدونی اول اونور چه اتفاقی داره. آره همه استارتاپ‌های ما هم تقریبا اینه که طرف رفته اونور دیده یه چیزی هست اومده اینجا اجراش کرده. اصلا استارتاپ چیه؟ کل تهران رو الان نگاه بکنی مثلا این مالای عجیب غریبی که می‌بینی که یارو از خواب پا نشده گریه مال خفن بزنه، یارو رفته دنیا رو دیده، مالا رو دیده. نداره، خیلی هم کار خوبیه. اصلا کار درست همینه، اصلا راه دیگه ای نداره. حالا اگه دمت گرم خلاقم بودی 4 تا چیزام بهش اضافه کردی چه بهتر، ولی همون دغدغه‌ای که اونور یه دور حل شده رو تو بیا اینجا حل کن. به نظر من خب کلی جلویی. آره با مثلا این همه جنس تو کشور وارد شده، رفته یارو که نمی‌رسه برم رفته چین یهو نگاه کرده دیده اوه چه چیزی ورش وارد کرده. یعنی همش همینه. حالا پلتفرم مونوپی مثلا اینجوری بود که هر روز ما یه دکمه چالش انجام شد گذاشته بودیم که قرار بود برنده‌ها کسایی باشن که بیشترین دیدگاهو بنویسن، یعنی هر روز یه دیدگاه ثبت کنن و اون تیک انجام شدو بزنن. بعد مثلا هر روز می‌دیدیم کلی برامون انشا می‌نویسن، مثلا اینقدر طرف اومده احساساتش اونجا نوشته و فلان و یعنی اینجوری بود که برنده کسی بود که اکتیویتیش بیشتر بود، یعنی ما میفهمیدیم این آدم اکتیو، هر روز داره برنامه رو انجام میده، استوری میذاره، دیدگاه مینویسه، مثلا تو سایت میره چالش انجام شدهشو میزنه. مثلا یه روزای استراحتشون براشون فیلم و کتاب میذاشتیم با فیلیمو، مثلا فیدیبو کد تخفیف 90% براشون میذاشتیم بتونن مثلا استراحتشون هم حتی اکتیو باشه. روز آخرش هم که چالش پلاگین گذاشتیم 13 بده که در حین دویدن آشغالا رو از طبیعت جمع کنن، عکس بفرستن و اینطوری دیگه. چند تا اسپانسر کوچولو هم واسه شروع گرفتیم که حالا مثلا بهشون یه سری چیزای ورزشی و حالا پکیجای باحال و به ازای هر نفر یه درخت براشون کاشتیم تو جنگلای زاگرس، مثلا با نقطه سبز از این پلتفرم‌های این شکلی که هم سبک و سیاق خودمونن، مثلا نگاهشون مثل خودمونه. دیگه این تموم شد و حالا ما در حال برنامه‌ریزی واسه چالش‌های اردیبهشت که حالا تو مناسبتایی که به کانسپت اون میخوره و از
جنس اون همایش استادیوم آزادی سالی چند بار توش داشته باشیم که حالا اون اسپانسرای بزرگتری داره، این کوچولوها بیشتر فرهنگ سازیاست و تحرک و یه هینتی به آدماست که حالا اونم اسپانسرای کوچولوتر داره. یعنی در واقع من هدفم اینه که اینو بولد کنم، حالا تهش یکی هم اومد توش میخواست چالش دوچرخه بیاد دوچرخه میخواد، آقا برو دسته دوچرخه تو بخر، یا مثلا میخواد بیاد بدوه، حالا برو کتونی تو از اینجا بخر. الان بیزنس مدل مونوپیچ چه بیزنس مدل داره اصلا؟ آره دیگه بیزنس مدلش رو همین، یعنی درآمدیش از همین، هم اسپانسر، همین که ما دو نوع چالش ولی نه به صورت یعنی بیشتر استارتاپ به عنوان یه وبسایت کسب و کار که خودش مثلا پیمنت هندل میکنه و اینا نیست. ببین پیمنتش میتونه این باشه که ما یه سری چالش داریم که رایگانن، اونایی که اسپانسر بابتش میگیریم اسمش مسابقه است. مسابقه برای اینکه طرف توش شرکت کنه یه مینیمم هزینه پرداخت میکنه که حالا مثلا خیلی کم، مثلا شاید 100 تومن 50 تومن، ولی در ازای همون بسته‌ای که ثبت نام میکنه مثلا یه چالش تغذیه با ما شرکت میکنه، دکتر میتونه بهش برنامه و مشاوره بده، نمیدونم براش مثلا میتونیم واسه برنامه پیاده رویش یه بلوز مثلا از طرف اسپانسر بدیم، یه اسکارف بدیم. فکر می‌کنید قرار چجوری گنده بشه؟ میخوای به کجا برسه؟ میخوای همه چی باشه، یعنی all in one اسپورت؟ نه دیگه، من اتفاقا دارم کوچولو چیزا رو توش تست میگیرم که ببینم تو کدوم بیشتر استقبال میشه. ولی یه چیزی که خیلی طرفدار داره اینه که مثلا ما چالش عیدمون 1038 نفر ثبت نام کردن، مثلا من باورم نمیشد. تو رو باید وصل کنم به چیز، به نوید و اشکان. نوبو رو دیدی؟ این آره باهاشون کار کردم سال اول. پروتئین چجوری جواب داد؟ درد معرفیشون بود و که حالا مثلا این کوکیا کلا تو ایران خیلی زیاده، بعد اگه کسی دیگه میخواد خیلی قوی کار کنه باید همین اسپانسر مسابقه و اینجور چیزا بشه، چون از این پروتئین بالا الان خیلی برنده آره زیاد شد. ولی اولین نفر تقریبا میتونم بگم من با اونا کار کردم. اونا هم تلاونگ الان اومد روشون اینوست کرد و الان گنده تر دارن میشن. چه جالب، نمیدونستم. آفرین. بعد من با خود نوید فکر میکنم کانکت بودم که برام فرستادن و معرفیشون کردم، فیت کوکی. بعد چی داشتم کنم؟ بعد دیگه از چالشش هم داشتی راجع ویژنت صحبت می‌کردی که داری ریزیست تست می‌کنی. ببین چیزی که خیلی اون 1038 نفر عددش واسه من خیلی گنده بود. من فکر نمی‌کردم اینقدر مثلا همه استقبال کنن. خیلی هم خوششون اومد چون تنوع زیاد بود، هر روز یه چیز بود، مثلا فقط دو چرخه نبود. هر کسی هم که تو این فیلد نبود مثلا دو چرخه نداشت، ما اون روز براش حرکات قدرتی نیم ساعت 40 دقیقه گذاشته بودیم، مثلا 5 تا ست فلان، اینم تصویراش، حرکت رو برو بزن. برنامه میگم در حد اینکه آدما یه اکتی روزانه داشته باشن دیگه. بعدش که تموم شد از اون 1000 خورده خیلی ها مثلا پیگیر این شدن که ما مربی 2 میخوایم، دوست داریم 2 رو ادامه بدیم، بریم ماراتون شرکت کنیم، مربی ما معرفی کنیم. ما یه قسمتی به اسم آکادمی مونوپی رو تصمیم گرفتیم بیاریم توش که مربی‌ها رو مثل یه پکیج و محصول معرفی کنیم با دیتیل، اینا بیان توش ثبت نام کنن که حالا اونایی که شهرستانن برنامه آنلاین داشته باشن، اونایی که تهرانن حضوری با این مربی‌ها کار کنن، که یه سری گروه دو چرخه و این چیزای ثابت هم ما داریم که من از قبل میشناسمشون، مدارک مربیگریشون رو میگیریم، کوالیفایشون میکنیم. یعنی یه راه درآمدزاییمون هم میتونه این باشه که تعدادشون هم کم نیست. حالا ما فقط پلنمون با استارت یه دونه دو چرخه است، ولی همین الانش مثلا کلی مربی یوگا میگم ورکشاپ میخوایم بذاریم، ورکشاپ ما رو اونجا بذاریم. طرف میخواد بقا در جنگل بذاره، میگه مثلا ما میذاریم اون تو، یا مسابقه 2 داریم ما رو بذارین اون تو، مثلا آدم از طرف شما بیاد، یعنی کامیشن بیس باشه. این هم یه فرصت دیگه ایه که میتونه داشته باشه. ولی خب خودم نظرم اینه که اون وارد دسته 2 شدنه خیلی برای ما سخته، با توجه به اینکه به قول شما باید خیلی تخصصی باشه. اون میتونه یه فیچری باشه که طرف حالا نیازهای عادیش برآورده بشه، ولی من پلنم اینه که این چالش و مسابقه حالت اینترنشنال بتونه پیدا کنه. ببین چون کانسپتاش یه جوری که همه حالت تتوری تتور ورزشی، همه جا همه آدما میتونن باش استفاده کنن. مثلا من دوستم کانادا میگه اینجا آدما میمیرن واسه یکی مثل تو که بیاد بهشون بگه آقا پاشو بیاریم کو این دو چرخه، اونجا مثلا بشیم یه آتیش درست کنیم، فلانی بیاد یه غذا برامون بیاره. این هماهنگی این برنامه رو همه جا انگار آدما احساس تنهایی دارن زیاد میکنن، لازمش دارن.
حالا ما مثلا اینو میتونیم به نظرم اسکیل اپش کنیم. نه حالا نظر تو که اونورم زندگی کردی چیه همچین اول از همه تو الان خیلی احساس میکنم ارگانیک داری میری جلو فعلا. یکی از دلایلی هم که میتونی ارگانیک بری جلو به خاطر اینکه بیزنست بوتسترپه، یعنی هنوز هزینه‌ای نکردی، از جیب داری میذاری، اون عجله‌ای که پول داره تمام میشه یا مثلا یه سری از آدمای اینوستورا پول گرفتیم تارگت داریم باید بزنیم و من پلنمو 6 ماهه گذاشتم، گفتم آقا تا شهریور این به اون یه درآمدزایی بالاخره میرسه، یعنی با توجه به این بیزنس پلنی که حالا چیدیم و این بیزنس مدلی که بهت گفتم، اگه تا اون موقع به این نقطه رسید که دیگه فکر کنم بشه مثلا یه کاری کرد واسه اینترنشنال. ولی چه جوری؟ چون تو ممکنه از الان راشو پیدا بکنی تا اون موقع تازه شروع کنه این مثلا نمودارات به سمت بالا بره. آره قطعا. ولی مثلا تو الان فعلا تو استیج مثلا اکسپلور کردنی، یعنی مثلا برم فعلا ببینم کدوم قسمتش داره کار میکنه. ببین ستاش ما هم هستش، این که حالا ما بخوایم کدومو بیشتر پروموت کنیم، خود چالش چیزیه که آدم به تو اضافه میکنه. یعنی پیج خود من یه نمونه بارزشه، من با چالشام فالوور گرفتم، هیچ کار دیگه ای نکردم. برنامه گذاشتم، مثلا هر پست من 10,000 تا سیو شده، 15,000 تا شیر شده. اونایی که یه برنامه براشون انجام دادم، مثلا پست اولش بوده، مثلا چون 1 میلیون ایمپرشن داشته، ریچش بالا بوده، مثلا این به من ثابت کرده که آدما اینو میخوان. پس من فکر کنم تو چالش و مسابقه بتونه موفق بره جلو. اون آکادمی هم که دیگه سایدش، اصلا تو وقتی یه کاری داری میکنی هم باید لوازمشو به طرف بگی، هم مربیشو معرفی کنی، اون کسی که میخواد دائم تو این لایف استایل باقی بمونه. ولی چجوری تو تله این که حالا یه بار ازت این سوالو پرسیدم گفتی هم داری ریزیز شروع میکنی، ولی تو این تله که هر کاری که به ذهنمون میرسه رو نکنیم و انجام ندی، فیدبک میگیریم دیگه. مثلا پی آر گذاشتیم الان از این کارآموزامون واسه 1038 نفر دونه دونه تماس بگیرن، بگن که کدوم قسمت چالش رو دوست داشتین، دوست دارین چی اضافه شه، چی کم بشه. یعنی فیدبک آدما رو یه دیتابیس میکنیم و حالا ازش تو هر فیلدی استفاده میکنیم. حتی اون دسته 2 اومده گذاشته زنگ میزنیم بهش که ببینیم الان چند وقت گذاشتی، آیا کسی به تو زنگ زده، حالا مارکت میکینگ کنیم براش. این سر کسیه که آگهی میذاره، اون سر کسی که باید بیاد بخره. خب منم کلی دوستایی دارم که میتونم اینفلوئنسر مارکتینگ باشون انجام بدم بدون اینکه باز هیچ هزینه‌ای برام داشته باشه. اگه تو 6 ماه نمودارات نرفت بالا یا در نیاوردی چی میشه بعدش؟ ببین کلا داریم یه سری بیزنس پلن درست حسابی با چند تا از دوستام که دیگه کارشون استارتاپ و اینا واسه بانک کارآفرینی کار میکنن اصلا انجام میدیم که اونا قراره این داستانو هندل کنن و باشون همکاری داشته باشیم. چون میگم من ایده دارم، مارکتش هم دارم، باید یه تیمی کنارم باشه که کمک بکنه. ولی خوبیه تو اینه که به خاطر اینکه تو اصلا با یه کاز شروع کردی، با یه دلیل شروع کردی، حتی اگر هم این نشه که میشه، چون نکتهش اینه که ملت فکر می‌کنن یه آیدیا رو تو شروع می‌کنی بعد نمیشه، بعد تمام میشه، ولی بالاخره این هم شکست بخوره یه چیزی در میاد. آره تو پیوت می‌کنی توش، یعنی تو فقط باید شروع کنی. نکتهش اینه ایده فقط استارتینگ پوینت تو، آیدیات هم عوض میشه. یعنی کل ترایب ما هم مثلا 1000 بار ما عوض کردیم، یعنی تو مسیر، یعنی ولی راه رو داری عوض می‌کنی، یعنی هنوز میدونی کجا می‌خوای بری. این خیلی نکته مهمیه که تو بدونی واقعا چیکار می‌خوای بکنی. حالا الانش مهم نیست، فعلا الان تو فقط استارتر رو باید بری بزنی. ببین اصلا یهو تو راهی که به تو جوین میشه که اصلا تو رو قشنگ میبره سر همونی که تو می‌خواستی. یعنی من به این به شدت اعتقاد دارم، تو شروع کنی هم راهش باز میشه هم آدماش میان. خود من کی فکر می‌کردم بیام مثلا با تو حرف بزنم، من داشتم پادکست‌های تو رو گوش میدادم، داشتم به به چهچه می‌کردم و یهو مثلا اتفاقی ما با هم تونستیم این برنامه رو داشته باشیم. وقتی تو به چه می‌دونم یونیورس اعلام می‌کنی که من می‌خوام یه کاری کنم، اون برای تو آدماشو میاره سر راهت و به نظر من خیلی مثلا آره دیگه از تو حرکت هم برکت هست. واقعا من اینو با تمام وجود لمس کردم. منم واقعا اینو خیلی احساس کردم. آره شاید حالا مثلا خیلی اون پختگی و اون استریت، چون من نداشتم یه دونه اپ تو مثلا آمریکا ببینم بگم بیام اینو ایران بزنم، حالا فقط یه سری چیزاشو ایرانیزه کنم. برای همین اون خب خیلی شاید شدنی تر باشه موفقیتش، ولی این از خود بیس جامعه در اومده میخواد یه کاری بکنه، شاید آزمون و خطاهاش بیشتر باشه. نه ولی کلا مثلا هست دیگه، مثلا استراوا فکر کنم تو دنیای فیزیک هم فعالیت زیاد داره. یه دونه دیگه از سایکلیست، اونی که یه خیلی همه تقریبا هم لباساشو داره. یعنی مثلا من توی مثلا ویکولوک هست واسه دوچرخه و کوه، اینا که خیلی اپ خفنیه. مثلا خیلی اپای جالب ورزشی. آره ولی مثلا یه برند هست، نمیدونم درست میگم اسمش یا نه، سایکلیست یا
که هم تو یوتیوب خیلی اکتیون و همش مثلا هیت ترینینگ دارن روی دوچرخه و اینا و فکر کنم همین باشه. بعد توی تورنتو تقریبا من هر دوچرخه سواری میبینم اون لباس تنشه، یعنی خیلی پریسنس فیزیکال جلوی چشت میبینی همش این لباس و این برند و اینا رو. و آره مثلا من و مثلا محسن مداری هم خیلی دوچرخه سواری میکنیم تو تورنتو. بعد محسن هم دیگه از اوناست که واقعا علاقم داره، یعنی دوچرخه رو هی کج میکنه، هی داره یا یه دنده شیمانو جدید داره میندازه یا داره یه آپگرید جدیدی میکنه. و منم خیلی بعد من از اینام که تیپم مثلا یه کمکین یا دو کمکی. من یکم، محسن هم یکی، ولی محسن خیلی چیزه، محسن خیلی مثلا مال من خیلی ماونتین بایک و گنده است و من اصلا اونجوری نمیتونم برم. میدونی من اصلا اونا خیلی حالت تاکتیکال تر و نمیدونم، فقط البته من همیشه هم باشون اونا همیشه تو خیابون برن این رود بایک ها و اینا، رو آسفالت باید برم، من رو کوه میره از اون ورش میام پایین، خیلی حال میده اون. اصلا اینجا سرخ حصار دو کمک داشتم میرفتم باش پرش میزدم میخوردم زمین حال میکردم. ولی خب البته الان دندهای دوچرخه نمیدونم، قبلا یادت نمیدونم یه دونه این ور بود یه دونه این ور بود، الان همش رو یه وره ولی دوتا رو هندل میکنه. مال من اینطوریه، مال من خیلی باحال. آره من خیلی گشتم دوچرخه خودم پیدا کردم، خیلی خوشحال میکنم. انقدر راضیم که از بهترین خریدایی بود که تو زندگی اینجا دادم. دیگه الان نیستش اگه کسی وارد کنه خودش، قبلا زیاد بود. کلا این تحریم و اینا الان فقط فکر کنم 2 تا برند اصلی بیشتر وارد نمیشه، همین یکیش اسکات یکیش جاینت که قدیمی ان اینجا، اسپشیالایز و مثلا این ترک و اینا هم بودن، ولی الان فکر کنم تک و توک میاد. الان دیگه رسما ماشین داره میسازه، مثلا واقعا این دوچرخه کامل کربن با واقعا با یه انگشت میتونه دوچرخه رو برداری. اینجا کربن و اینا هم هست، جای خب گرونتره دیگه، مثلا فکر کنم 70 تومن به بالا باشه بدن کربن. عجب وضعیتیه ایران از نظر قیمتی. من اولین دوچرخه‌مو با پاداشی که تو گلدیران گرفتم رفتم خریدم از شریعتی، اون دوچرخه سر از پله میخوره پایین 800,000 تومان. الان همونو بخوای بخری 25-6 تومنه. نه اصلا ایران راجع به قیمت صحبت کردم واقعا، چون من موقعی که اومدم تاپیک هر محولی هست و دیگه بعد خیلی زود این اتفاق افتاد. یعنی ما هنوز 10 تومن 20 تومن مثلا اون روز نشستم تاکسی از اینجا تا سر کوچه گفت 5 تومن، گفتم مثلا اینقدر زیاد شده، خیلی وقت سوار تاکسی. بابا شیتیل 50 تومانی من ندیدم. من اومدم ایران اینجوری که 50,000 تومان شیتیل و مامانم گفت بابا چقدر خیلی زود این داستانا داره میره جلو. مثلا من الان با 5 سال پیشم میبینم مثلا من اولین حقوقم چه میدونم یه پراید تونستم بخرم با چند ماه جمع کردن، الان اون بچه‌ای که میره سر کار با مثلا ماهی 6 تومن 5 تومنه وزارت کار شده فکر کنم امسال، با ماهی 5 تومن چند سال کار کنه بتونه پراید بخره؟ 170 تومن شده، چقدر شده؟ نمیشه دیگه. من واقعا مال از نظر برای همین باید آدم دنبال مانی، یعنی من مثلا ایزی مانی و دلار کریپتو با این چیزای فرجی بشه. نه اونا هم خیلی ایده خوبی دارن، یعنی مثلا اگه راجع به اون ببین، چون بحث من خودم تو اونا سرمایه‌گذاری کردم. بحث کریپتو و اینا هیچ وقت بحث کریپتو نیست، بحث اینه که یه سری کارا رو با پول فیاتی که الان دستته نمیتونی انجام بدی، ولی الان یه سری چیزا آنلاک شده. یعنی تو مثلا در آینده که همین الان میتونی این کار رو بکنی. تو مثلا شما میتونید مثلا چه میدونم چالنج‌ها رو جایزه‌اشو NFT کنین مثلا، یا من نصف دوستام دارن نقاشیشون NFT می‌کنن، یا مثلا اسمارت فعلا NFT رو همه تو حالت گرافیکی می‌بینن، یعنی تو حالت آرت، چون فقط با این فایل‌های جی پی اینا دارین کار می‌کنن. یا مثلا چه می‌دونم تو می‌تونی مثلا اسمارت کانترکت داشته باشی، زمانی که یکی چالش رو اکسپت کرد اتوماتیک وار مثلا این کانترکت تو دست دو به این ایدم فکر کردم مثلا تو اکانومی خودتون رو درست کنین، کریپتو ورزشی درست کنین، از طریق همون بلاک چین مثلا بیاریم سیستمش، مثلا طرف تو بدونی این دوچرخه دست کی بوده، چقدر دستش بوده، مثلا این داستان. اصلا یه ایده اومد تو ذهنم، مثلا رفتم تو فکر، چون کلا نکته این کریپتو اینه که تو میتونی اکانومی خودتو بدون واسطه و بدون اینکه مثلا روی دلار یا کسی دیگه بعد هر کی اومده یه بیزنس ران کرده میگه خب من اگه مثلا این بیزنس رو ران کردم، مثلا واحد پولی من مثلا چه میدونم سبز، مثلا هر اسمی دوست داری یا اکانومی خودت درست میکنی. ولی داشتم فکر میکردم که ما الان با توجه به این اپل واچ ها و اینا که مثلا تو میتونی بدو یا دیتا داره جنریت میشه و اینا، ما میتونیم اکانومی درست کنیم. یعنی میتونن همه آدمایی که میتونن بدوان اینو مطمئن باش اتفاق میفته، یعنی اصلا شک ندارم تو رو کالری برن کردنت میتونی اکانومی درست کنی و همه آدما شروع بکنن دویدن، یعنی انگیزه هم درست میکنی و با کالری سوزوندن مارکت کپ اکانومیت بره بالاتر و هر کسی که میخواد سرمایه گذاری که کرده بره بالاتر باید بره بدوه، یعنی هر چی بیشتر آدما رو ببری دویدن مارکت کپت میره بالاتر و دیتات هم کاملا داره پیش میاد. اوه کاری نداری؟ قبول نیستم با هم انجام
باید اصلا چون این اتفاق میفته، یعنی مثلا کاری ندارم الان به آیدش دارم فکر کنم یا نه، یعنی مطمئنم این اتفاق الان میفته. تو با عددی که رو این جنریت میکنی کلی کار میتونی بکنی. همه دنیا و بهترین انگیزه است برای اینکه آدما رو فکر کنم مثلا بدوی بسوزونی تترم بیاد تو حساب، یعنی کاملا الاین کردن ابجکتیو با اکونومی با موتیویشن. خیلی ایده جالبی میشه. به نظر من بچه‌ها کاری نداری. آره من الان سریع می‌خوام اینو یادداشت کنم یه جایی و مطمئنم اگه گوگلش بکنیم حتما یه جایی کسی نوشته ولی نیست هنوز. به هر حال میشه روش حساب که اگرم باشه هم مهم نیست. آخه یه نکته وجودی تو همه جا میتونی پیدا، تو اصلا میتونی نفر صدام هی باز باشی. اینکه تو قرار نیست فقط تنها کسی که تو مثلا آقا رستوران زدن دیگه، مثلا همبرگری زدن، ما یه همبرگری نزنیم دیگه. مثلا ایده همینه. ولی پس قرارشو ببین، اینو حتما تو رو خود ببینم ازتون، چون من خیلی با این حال کردم و میدونم انگیزه میده و تو هم هدفت یه مقداری با موتیویشن دادن شروع شده، با تلنگره شروع شده و تو یواش یواش به نظر من حالا جدا از اینکه این چالنجر داری ران میکنی، ولی باید پس ذهن این باشه که من اینو چجوری اتومات کنم، چجوری اسکیل کنم، چجوری من خوابم، میدونی من خوابم چجوری این کار بکنه، پول بسازم. آره کار کنه. یعنی حتما تو نباید خواب پاشی بگی آقا امروز چالش داریم. مثلا کلا این مدلی خودم فکر میکنم، مثلا کلا دنبال اتوماسیونی هم که همه چی اتومات انجام شه، از اینکه هم دست آدما تو کار کم شه. بابا یه چیزی بهت بگم، نصف این وبینارها و نصف این لایوایی که تو میبینی اینا they are not live. یعنی مثلا فکر میکنی لایو اونجا هم کامنت هم داره میره بالا و اینا رو مثلا حالا وقتی میری مثلا برای آنبورد کردن پروسسینگ و اینا مثلا واقعا لایو نیست، اینا همه پری ریکوردد شده است، هی اتوماتیک داره پخش میشه، تو میری بوک میکنی، تو خیلی احساس آنلاین میکنی و احساس میکنی الان اینو با تو بوک کردن اینا، ولی همه اینا پری ریکوردد شده است. من خودم انقدر لایو میگم مگه میشه مثلا طرف ساعت 4 صبح داره اینو میگه، 6000 نفرم دارن میبینن، چه جوری ممکنه؟ مثلا اسکیل باید بکنی خودت دیگه، بعد خودت باید اسکیجول بکنی. مثلا من یه دوره‌ای، حالا من فقط تو دوره رفتم مکزیک یکم دیگه فعال نبودم به خاطر اینکه اصلا یه مقدار تایم زونام و اینا همه عوض شده بود و اینا، ولی خب مثلا تا دوره پادکست‌های من هی داشت میرفت بالا. یعنی مثلا من پادکست رو ضبط کردم، اسکیجولش کرده بودم، مثلا میرفت بالا. بعد یه بار اتفاقا یه جا توی یه مهمونی یه جمعی بودیم و اینا، بعد که دوستان تو گوشیش بود، یهو منو نگاه کرد، بعد یه گوشیشو نگاه کرد، بعد گفت تو چجوری داری استوری میذاری؟ تو که الان مثلا گوشی دستت نیست و اینا. گفتم آجی اون همش اسکیجول شده. آره تو فکر می‌کنی من الان نشستم قفلی این پشت، ولی همه اینا رو من یه بار یه ساعت 2 ساعت بعد محتوایی که می‌خوای پستش کنی، مثلا خود ما همین الان داریم اینو ضبط می‌کنیم، مثلا شاید 2 هفته 10 روز بعد مثلا آپلود شه دیگه. من حتی استوریای اون روزو میگیرم، اون روزی که می‌خوام بزنم چیز می‌کنم دیگه. برنامه‌ریزی داره، تقویم محتوایی داره هر کس. دقیقاً به سرمایه‌گذاری فکر کردی سرمایه‌گذار پیدا بکنی که البته من خیلی موافق نیستم در حالت تو زمانی البته نه تو آخه میری زیر فشار، بعد رات هم عوض میکنم، بعد تو هنوز آیدیاتو ولیدیت نکردی. بعد سرمایه‌گذار به اون معنا ما تو ایران نداریم. سرمایه‌گذار ریسک پذیر به معنای اینکه بریم ببینیم چی میشه اگرم نشد یه چیز یاد گرفتیم نداریم. اینجا همه دنبال اینن که پول یکم بیشتر شه. دقیقاً. و درست هم هست، یعنی حق دارن، نپس میخوای بیاد پول بده تو بری کوشش خطا کنی، بابات هم بهت نمیده. میگم پلنمو یه بر خودم حالا یه دونه 3 ماهه 6 ماهه گذاشتم که یه آنالیزی کلا روش داشته باشم ببینم چی میشه، ولی تا اون موقع دقیقاً باید اول اون راهه رو توش خودم منسجم شم که دقیقاً داره درست جواب میده، کار میکنه، بعد برم سراغ اپلیکیشنه. چون اصلا از طریق وبسایت تو نمیتونی چالش و ثبت نام و فلان و مثلا اپلیکیشن خیلی راحت تر میکنه کارو. پلنم اینه که واسه تابستون دیگه رو اپش کار کنیم، اپش رو بیاریم بالا. حالا از اون به بعد دیگه چون تا قالب انواع چالش توش در نیاد نمیتونی بری اپو بذاری. برای همین این قالب بندیه شکل بگیره با توجه به چیزی که هر ماه ما 2-3 تا چالش میذاریم، فیدبک میگیریم، هی زنگ میزنیم، دیدگاه رو میخونیم فلان و بسار. بعدش حالا بعد از اون اپو میدیم بیرون دیگه، قطعا اون موقع بعد به این چیزا هم فکر بکنیم دیگه. ولی من شدیداً به روی این فکر بکن، اول برو تو گوش آدما و بعد من میدونم که من یه سری پتنت از ایرپاد جدیدای اپل دیدم برای ایرپادز ورژن بعدیش. تو الان ما دمای بدن رو با اینا نمیتونیم بگیریم با این اسمارت واچ و اینا و یکی از بهترین راههای اینه که حتی تپش قلبت هم ببینی گوشه، نه از روی رگ دستت. بعد من تو پتنت های اپل دیدم که دیوایس، چون اپل خیلی داره فوکس رو هلت و نمیدونم این داستانا، و ولی کلا من اسمارت واچ های سونتو مثلا گارمین رو واسه ورزش ترجیح میدم. آره مثلا توی کایت سرفینگ که اصلا اپل واچ کسی دستش نیست. اون که گارمین اصلا به نظرم بهتر بود. ولی کلا
آخه اونا فعلا طوری فقط برای وایتال ترکینگ داری استفاده می‌کنی، یعنی اسنشیال ترین قسمتایی که هست. ولی مثلا توی دیوایس جدید سنسور جدید داری که تو گوشت داره دمای بدن تو اندازه میگیره، داره قلب تو اندازه میگیره، بعد صدا تو گوشته، بعد میتونه بهت سیگنال بده. و آینده من فکر می‌کنم یکی از بتای بزرگ این تک کمپانی‌ها تو گوشت رفتنه. یعنی اگه تو نگاه بکنی این تمام پردازشگرا دیگه همه وایس شدن، یعنی همین با سیری و میری و اینا یواش یواش اسمارت بشن دیگه، تو همش تو گوشتن. و این کارا رو بکن به خاطر اینکه یک میتونی سابسکریپشن سرویس درست بکنی، 2 اسکیلبل، 3 دیتای خوب میتونی جمع بکنی و 4 نایکی کلاب هم هست و 5 باحال هم هست و منطقی هم هست. آره یه بارم تست شده، تستشو پس داده دیگه. بعدش هم خیلی کار عظیمی نمیخواد بکنی، یه ویدیو ریکوردینگ یه 20 دقیقه است، تو فقط کافیه برای یه رانینگ باشون باشی، یا حتی یک از سشن‌ها رو ریکورد کن، بعد خیلی پلی میکنن دوباره، هر موقع به دو همون رو پلی میکنه. حالا باید برم خودم گوشش کنم ببینم چی توش. آره خیلی باحال. اولش اینجوری که یکم یواش بود و یه کاری تو رو خودتون رانینگ بکنی. همه اینا رو میگم ولی تو استوریه. آره همین دارم میگم میدیم تو همونه، تو حرفت همونه، مسیجت همونه. تو باید اون وسیله رو عوض کنی و وسیله‌های ما عوض شد. این من و تو الان داریم کتاب می‌نویسیم ولی قبلا باید میشینی می‌نوشتی، ولی الان با پادکست ضبط کردن همون میدیم انتقال مطلبه ولی خب به یه فرمت دیگه است و شاید حتی هم مثلا راحت در حال باید بشینی بنویسی و پابلشینگ کمپانی اونجا ایو، چون ما 50 تا سوتی میدیم ولی اصلا مهم نیست اصلا. و یه اتفاقی که برای من افتاد، فقط صرفا میگم که برای بقیه نیفته، من تقریبا بچگی خیلی اکتیو بودم، همیشه هم ورزش میکنم و میکردم و ورزش‌های مختلفم میکنم، یعنی همه چی دوست دارم بازی کنم. یه اتفاقی که جدیدن برای من افتاده، این کف پای منه که درد گرفت سمت پای راست من و من اینجوری بودم که چرا، و بعد فهمیدم که یه عضله از کف پا، یه بند کف پا به اسم پلانتر فشایلس که از بون پات وصل شده به اون 5 تا انگشتات. بعد این وظیفه‌ش اینه که تو قدم برمی‌داری این چاک ابزورب بکنه، این چاکی که قدمی که میذاری و این جذبش بکنه، خیلی بهش فشار نیاد. و به خاطر کفشت نبوده؟ نه من های آرکم اتفاقا برعکس، حتی از اون ور افتادم یعنی کفشم الان توش چیز دارم، اینسول مخصوص خود پامو دارم و دادم پامو اندازه گرفتن و اون فریم پای خودمه، ولی مال اون نبود. حالا شاید خیلی کمک کرد بهترش کرده. دلیلش رو نفهمیدی؟ چرا؟ بعد از 10,000 بار دکتر رفتن با یوتیوب خودم فهمیدم. کلا مثل که یه فقط 10% رانرها ممکنه بهش دوچار بشن. من همینو دارم الان برای توضیح میدم. آره و همیشه هم وقتی میری یاد میگیری میفهمی که اونجایی که درد میکنه اون سورس مشکل یه جا دیگه است. آره یه جا دیگه رو دنیا کنی. هیچ هم نمیفهمه. آره. حس درونی ببینی این رونه رو باید بکشی. یعنی اصلا همه تو میری دکتر آخه کف پا رو درمان میکنن. اصلا مشکل کف پات نیست. یه جای دیگه باعث میشه. آره. بعد این رونه چیه؟ کلف نه، رون که اینجاست. کلفش چی میشه؟ این 4 سر رو داری میگی؟ نه اینجای پات. قشنگ ساق پات ولی بالاترش. کلف یعنی بالای زانو یا پایین زانو؟ پایین زانو. این عضله پشت پا. دو قلو دیگه. دو قلو حالا من اسمش نمیدونم. این پشت 2 تا عضله داره. آره اونو باید بکشی. اون وظیفشه که تمام فشار باید رو اون باشه، چون رو اون نیست میفته رو کف پا، چون بعد پاتو بکشی. بعد من شروع که کردم مثلا من حالا مشکل حرکت کششی منظورته. آره من اصلا که سری میرم تو، یعنی مثلا میرم این اشتباهه دیگه. بدترین. همه هیجانی شروع میکنن و بیشترین آسیبا هم از همینه. تا خوب شد بذار منم بگم، کلا گرم کردن و سرد کردن از خود دویدن خیلی مهمتره، چون تو بدنت خوابه، نمیشه که به شوک بدی و شروع کنی، بعد یه ذره گرمش کنی، اون بدن هم بالاخره تمام مفصلاش گرم بشه، خون توش جریان پیدا کنه، مفصل گرم بشه، بعد استارت بزنی. بعدم که تموم شه همه فکر کنن تموم شد میرن خونه هاشون. قشنگ باید بکشی. خود من تازه با اینکه اصولی همه این کارا رو میکردم، پروموتش هم میکردم، آموزشش هم میدادم و خب زیر نظر مربی بودم، منم همین اتفاق برام افتاد. یه 35 کیلومتر تو چیتگر دویدم، داشتم آماده میشدم واسه 63 کیلومتر مسابقه کاپادوکیا که مهر هر سال میرفتیم. دقیقاً من همون جای پام درد گرفت، فرمن از رو بود. نگو این اون زیریه باعث میشه روی درد بگیره. 60 یه استخونی هم من اونم آخه برام اتفاق افتاد. آره اون تکونم میخوره موبایل. بعد با یه انگشت زیر پایین دردم نداره. دیگه اینقدر ما فیزیوتراپی کردیم، دکترا نمیفهمن چون اصلا به خاطر اینکه همه این دردا یا تو، حالا برای من کفشم هست، مثلا تو باید
چند مدل کفش داشته باشی هی عوض کنی کلا با یه مدل اصلا همه فکر کنم نباید وایسی خراب شه بعد بری عوض مثلا یکیش مثلا پای تو به درونه به بیرون صافه چجوریه، این همه این انحرافه رو باید در نظر بگیری. ساپورت کفشت کجای پا تو مثلا چیز میکنه. حالا من مثلا راجبش پست گذاشتم که اینا که مثلا انحراف به بیرون و درون و صافی پا دارن هر کدوم چه کفشی باید استفاده کنن. دقیقاً. بعد مثلا خود من از اینم که میدوام پاهام یه ذره اینجوری میشه، زانوام به تو میاد، پس باید ساپورت این داخلش بیشتر بشه که پا رو هول بده به بیرون. و مثلا این با اینکه من این کارا رو میکردم، کفشا رو میپوشم، کفشامو عوض میکردم، تو مثلا رو رود میری بعد یه کفش بعد پات به اون حالت عادت میکنه، بعد عادتش رو عوض کنی، حالا ببریش رو اون ور، حالا صافش کنی. من نمیدونم اینجا چه جوریه، تو اگه بتونی بری این کفش تو سایز پات کاستم میگیری، ولی فکر کنم یکی از بهترین سرمایه‌گذاری و اینوستمنتی که یک نفر میتونه انجام بده کفی. هیچی نداریم. مثلا من پیش 10 تا دکتر رفتم، یه دکتر بود که میگفت من فرانسه میارم سایز پاتو میگیریم اینجا خودمون برات قالب میکنیم، که اونم تموم شد و رفت سفارش بده. انقدر پروسش طول کشید که من بیخیالش شدم. من حدودا 5-6 ماه ندویدم، چون من تریل میدویدم. تریل هم خودش خب پات فرود میاد رو سنگ و صخره، یعنی با آسفالت خب ریسک و آسیبش هم بیشتر از اون طرف، ولی خب لذتش هم بیشتره. برای من خودم 6 ماه ندویدم. مسابقه رو رفتم، مثلا راه رفتم، مسابقه رو ندادم و الان بعد این همه مدت اون جمعه رفتم دوباره یه ذره تریل دویدم، دوباره اون نقطه درد گرفت. اصلا یه چیزیه که دیگه ولت نمیکنه. آره یا زود میفهمم. من 2 سال طول کشیده هنوزم درد، من تازه خوب شدم. یعنی تازه یه مقدار دوباره اگه بری انقدر به شدت ادامه بدی ممکنه بشه، ولی دیگه باید کششی خیلی مهمه. نباید ولش کنی. آره بعد میفهمی که مثلا یکم که چون 2 دقیقه باید مثلا نگردت، میفهمی داره اینجوری داره استیک دیدی مثلا ماساژش همونه عضلات. و کششی مهمه، فوم رول کردن مهمه، اون یخ گذاشتن ها مهمه. نمیدونم حالا با این ماساژگانه اگه کسی داره اسید لاکتیکا رو آزاد کنه خیلی مهمه. همه این حرکت ها رو باید انجام بدی. مثلا من منیزیم میخورم، بعدش موز میخورم، شبش دوباره قبل خواب منیزیم میخورم. اینا همه باعث ریکاوری بهتر میشه. اگه کسی بخواد هدفمند لایف استایلش رو اینجوری ادامه بده، باید به خودش برسه. اینجوری نیستش که تو فقط بری یه مسافتی بزنی. نه اصلا من یه نتیجه دیگه گیری هم کردم اینه که تو الان ما همه انرژی داری کار میکنی، داری اینستاگرامتو میچرخونی، داری فکر میکنی، تو هر چی انرژی و حال خوب هست و میخوای. به خاطر اینکه تو الان فقط دنبال اینه که تا مثلا من خیلی ناراحتم، مثلا من بعضی موقع ساعت 8-9 شب که میشه خستم دیگه، میخوام استراحت کنم دیگه، اینجوریام که فاک ولی 2 ساعته ها میتونی یه کاریشم بکنی. بعد حالا جوونم هستی، یعنی تا من پایم تا جوونی حالا بذاری انرژی رو بذاریم، بعد حالشو میبریم. چون زندگی از 40 به بعدم مشتی شروع میشه. یعنی از 40 من فقط منتظر آره دقیقاً، یعنی مثلا 40 سالای دورم میبینم میگم کی من 40 سالم میشه. یعنی من فقط منتظرم که 40 شروع شه و واسه همین خیلی دوست دارم که الان تا میتونم مکسیمم افیشنسی رو داشته باشم. یعنی خیلی هم حالا عصبی نمیشم میگم مثلا وای نه من میخوام استراحت کنم اینا، ولی اینجا که تو تخت دراز کشیدی، خب الان بشین رو پشت کارتو مثلا بکن، کارا رو میتونی تمامش کنی بره، ولی مثلا اینجا که سخت هست بعد بخاطر اینکه خب بخاطر اینکه تغذیه‌ات بد بوده، نمیدونم به خود نرسیدی، نشستی زیاد، میتونه حالت خوب باشه. دقیقاً یه ذره باید چیز کنی دیگه اینو. حالا من اینجوریم که یعنی اولویتم کارم هست، به خصوص از الان که این داستان شروع شده خیلی بیشتر شده، ولی همیشه سعی می‌کردم کارامم در راستای عشق و حالم باشه. یعنی کاری رو انتخاب کنم که واقعا توش سرگرمی و ورزشم هست. مثلا من بلاگر ورزشی هم 4 تا سفر ورزشی میرم، از اون ورم وقتی برمیگردم 4 تا پروژه دیگه ازش بهم اضافه میشه. حالا این لایف استایل قبلی بوده، استارتاپیش خیلی فرق میکنه. دیگه باید حواست باشه. من خودم الان تغذیه‌ام به هم ریخته، ورزش کمتر میکنم، ولی دیگه گفتم من شد دیگه، خودت واسه خود یه تارگت گذاشتی، تا اون موقع بالاخره میتونی دوباره خودتو برگردونی و اینا. حالا فوقش یه ذره اضافه وزن میخوای بیاری، ولی مثلا بینش حوازیامو میرم، ولی ممکنه دیگه 3 روز نتونم برم بدنسازیمو کار کنم، تو هفته نمیرسم. حالا نیروها بیان یه ذره کارو دستشون بگیرن، شاید بشه. نه ایشالله که میشه. و کلا هم دمت هم گرم، یعنی هم تو این کشور موندی و هم داری براش تلاش میکنی و هم زنی و زن بودن واقعا تو این کشور سخته. یعنی من فکر کنم پسرا نمیفهمن اینو، میدونی، یعنی ما پسرا نمیتونیم درک بکنیم که، یعنی من خودم درک نمیکردم تا اینکه شروع کردم صحبت کردم. من شنیدم که راجع به خواهرت هم میگفتی با نازنین دانشور رشته حرف زدی، مثلا
میای تو جامعه میگی پس اینجوریه. واقعا ما اینو از بچگی داریم باش سر کله میزنیم. اصلا میگم من برخورد با چالش و رد شدن ازش برام جزئی از زندگی. اصلا روزی که یه چالش رو پس نکنم اصلا انگار هیچ کاری نکردم. حتما باید یه چالش و تنشی در روز باش سر کله بزنی و ببریش جلو دیگه. اینو من قبول کردم. آره نه و واقعا دمتون گرم. و من آخه یکی از فیدبک‌هایم که مثلا من دارم میگیرم اینطوری که آقا با مثلا فاوندرای مثلا خانم و دختر و اینا بیشتر صحبت بکن. ولی خب میرسیم به همون حرف جردن پیترسنه دیگه، میدونی، یعنی بیشتر خانم‌ها علاقه‌مندیشون تو خانم‌ها علاقه‌مندیشون جای دیگه است. میدونی خانم‌ها علاقه‌مندیشون جای دیگه است. مثلا که ناراحتیام اینه که مثلا چرا مثلا اون خانم فقط دنبال اینه، چرا همه رهرو همن. بابا مثلا مدل ندیدن. ببین راستش هم بخوای آفرین منم اینو قبول دارم. آره ما میگم من یکی از بحثایی که خیلی مهمه به نظرم زبان انگلیسی مهمه، نه به خاطر حرف زدن انگلیسی، به خاطر اینکه آره سرچ کنی بعد تو یوتیوب ببینی بعد ببینی هست. میدونی یعنی روحیه سرچی ما هم خیلی کمه دیگه. از بچگی مثلا اینجوری نبودیم. من خودم یه 4 سال با یه نفر همخونه بودم که الان آمریکاست تو خیلی هم موفقه و اینا، مثلا همش هر چی بهش میگفتم سرچ می‌کرد. اون خیلی رو من اثر گذاشت. خب اینا رو آدم کجا یاد بگیره؟ یا باید تو خونت این چیزا یاد بگیری یا تو مدرسه و دانشگاه. کاری که من تو داریم میکنیم الان دقیقاً همینه دیگه. یعنی مثلا کاری که داریم انجام میدیم اینه که ما داریم از یه جای دیگه کانتکست رو دریافت میکنیم، ترجمهش نه به معنای ترجمه زبان، داریم به یه میدیومی که یه آدینسی که میدونیم چه جوری میتونه اونو حذف کنه رو داریم تبدیلش میکنیم به یه فرمت دیگه داریم میدیمش. چون ببین مثلا همه به من میگن این چالش‌ها رو بذار از کجا میری، به خود گوگل ببین شما هم مثلا برنامه 21 کیلومتر رانینگ نایک و وردار. البته حالا نصف اون برنامه بدنسازی روزی از هفته اولش روزی یه بار دویدن. حالا تو ایران همه میان هر روز میدوئن، یه روزم بدنسازی کار نمیکنن که این خیلی چیزی که آدما نمیخوان بگن چون رازشونه اینه که آجی ما هیچ کار عجیب غریب شاقی نمیکنیم. آره دیگه بابا ما همونا رو سرچ میکنیم، ترجمهش میکنیم، برای شما خوشگلاسیونش میکنیم، میذاریم. حالا تو هم چیزی که دوست داری رو برو بکن. بستنی دوست داری درست کن، برو بستنی رو. این روحیه ریسرچی رو بعد مثلا بیشتر کنیم. اینا رو خب بهمون یاد ندادن، مدرسه یاد نداده دیگه بزرگ شدیم دیگه. ولی آفرین دیگه این بحثو من نکنه. تا که الان میدونی هست. آره من الان شما که دوستان که حالا دیدیش داشتم الان با هم صحبت میکردم قبل از اینکه بیای. میگه واقعا نمیدونم چیکار کنم. گفتم این غلط ترین سوالیه که دیگه الان میدونی. آره نمیدونی دیگه پس دیگه نمیدونی دیگه. گوگل کن مطلب رو پیدا کن، راجع به اون تاپیک باهات صحبت میکنم ولی نمیدونم چیکار باید بکنم. گفتم همینو گوگل کن. I don't know how to do this. بعضی وقتا یه سوالای واضحی میان تو دایرکت میگم خداییش به جای که اینجا تایپش کنی نمیشد تو گوگل تایپش کنی. من مشکل پامو اگه واقعا سرچ نمیکردم یا گوگل نمیکردم پیدا نمیکردم. هیچ دکتری نفهمید پای منو. همه کف پای منو داشتن درمان میکردن. تو آخرش رسیدی و گفتی آقا این مشکل. بعد بری توش تهش هم داره. مثلا ممکنه با اولین سرچ تو اولین صفحه تو به جوابی نرسی. با 10 تا کانال دیگه مثلا بهش برسی. یا جوینده یابنده. دمت گرم. خیلی حال کردم با صحبت کردم. ان شاءالله که بهتر کنی استارتاپ هم خیلی موفق بشه و بعد کلی آدم دیگه هم بیاری تو رو خدا اینم بزن. حتما به این چیزایی که گفتی فکر می‌کنیم. یعنی اصلا بهش فکر بکن که خودتو چجوری دیجیتالایز کنی بکنی تو سر یارو. با هم باشین هر روز. آره دیگه صدای منم بشنو. بعدش هم سابسکریپشن ماهانه 3000 تومان 5000 تومان. خیلی باحال بود. خیلی هم پول میدن برای ورزش، خیلی پول میدن. آره دقیقاً. آره بعدش هم میتونی گیر بدی نوتیفیکیشن بدی که آقا امروز نرفتی یا آره دقیقاً. یه خودتو اسکیل کن. پلن دارم همینه. مثلا اصلا تو ایدم داشتیم مثلا واسه چالش‌های روزانه به اس ام اس بره که پاشو امروز روز 2 فلانه بساره. حالا همه اینا رو ببریم تو اپلیکیشن خیلی راحت‌تر میشه کارم. وب اپ هم فعلا وب بیسی، یعنی دیزاین تو اول من رو وب رفتم دیدم بعد دیدم ولی اونجا گفتم اوکی این بیشتر فاز ریسپانسیو باحال داره. ان شاءالله که بهتر کنی دیگه. دمت هم گرم. مرسی از دعوتت. خواهش می‌کنم. نه بابا خیلی حال کردیم با صحبت کردیم. مفید باشه. مرسی. ممنون. خداحافظ.